بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شریک لک. عرض سلام دارم و ادب و احترام خدمت همه شما دوستداران بیت الله الحرام، مشاعر مقدسه حرمین شریفین. امیدوارم هر کجا که هستید در این لحظات مبارک و در این ساعات و دقایقی که حجاج بیت الله الحرام لبیک گویان و احرام پوشیده به مشعر مقدس منا داخل میشن تا حج امسال رو آغاز بکنن، توفیقات روزافزون الله متعال قرین راهتان باد. امیدوارم که با اشکها، دعاها و اون احساس پاک قلبتون همراه باشید با ما و حجاج بیت الله الحرام در ویژه برنامه هایی که در پیش رو خواهیم داشت. در 8مین روز از ماه ذوالحجه همزمان با آغاز مراسم حج که از امروز دیگه میشه گفت آغاز شد مراسم حج امسال و حجاج بیت الله الحرام برای شب ماندن در مشعر منا راهی منا شدند. عده‌ای خودشون رو به منا رساندن و عده‌ای در مسیر منا در خیمه های منا امشب رو شب عرفه رو سپری خواهند کرد تا فردا خورشید بر بهترین روز سال طلوع بکنه و عرفات آغاز بشه و بهترین روز سال و رکن اصلی حج در مشعر مقدس عرفات حجاج بیت الله الحرام گرد هم بیان و کنار هم جمع بشن. همراه شما عزیزان خواهیم بود از همکنون با ویژه برنامه امروز و از فردا نماز صبح مسجد الحرام تا نماز عشای مسجد الحرام به صورت زنده در مشعر مقدس عرفات، قبل از اون در منا تعویض پرده کعبه، خطبه عرفات، روز عرفات، غروب عرفات، مزدلفه، بعد از غروب عرفات رفتن حجاج و مزدلفه تا شب عید سعید قربان تا آخرین لحظات شب به همراه شما عزیزان مسیرمون رو ادامه خواهیم داد و همچنین در روز عید و روزهای بعدش. الله رو بسیار شاکریم از اینکه این لحظات رو میتونیم به همراه شما عزیزان شاهد باشیم و تجربه بکنیم و همچنان باقی بود تا بار دیگر تجربه بکنیم و امیدواریم که بتونیم به همراه شما عزیزان روز عرفه رو هم درک بکنیم و فضایل اون رو. در ویژه برنامه امروز رکن پنجم، بزرگترین مشاعر مقدسه رو انشاءالله از همکنون و از این برنامه و برنامه‌های پیش رو انشاءالله به همراه شما عزیزان ادامه خواهیم داد. در این قسمت از برنامه در خدمت حضرت مولانا عبدالقدوس دهقان خواهیم بود تا به همراه این بزرگوار بحث و سخن این قسمت از برنامه رو آغاز بکنیم. من در ابتدا از طرف خودم و به نیابت از شما عزیزان خدمت حضرت مولانا عرض سلام دارم و خوش آمد میگم حضورشون. جناب مولانا خوش آمدید. خدمت جناب عالی و تمامی بینندگان عزیز و گرامی عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته و امیدوار هستم که الله متعال از خیرات و برکات این ایام تمامی مسلمانان را انشاءالله بهره مند بگرداند. آمین انشاءالله. ما در حج امسال عده‌ای از عزیزانمون رو هم در مراسم حج داریم که انشاءالله سعی خواهیم کرد در خلال برنامه‌های پیش رو، برنامه‌ای که الان در حال اجرای اون هستیم، برنامه‌های روز عرفات، برنامه‌های روزهای عید، انشاءالله به همراه جناب استاد محمد انصاری عزیز مدیریت محترم که هم اکنون در مشعر مقدس منا هستند و همچنین حضرت مولانا مجیب الرحمن انصاری عزیز که ایشون هم اونجا هستن، همچنین خدمت برادران عزیزمون استاد عبدالکریم مهاجرزاد عزیز و همچنین استاد احمد پور عزیز و احمد جان عزیز و دوستانی که استاد عتید، همه این عزیزان امسال الحمدلله امسال مشرف شدن به حج بیت الله الحرام و همکنون در مشاعر مقدسه هستند و ان الله در خلال برنامه‌ها به همراه این عزیزان همراه خواهیم شد و لحظه به لحظه و قدم به قدم به همراه عزیزان خواهیم بود. اما
در این روزها مسئله‌ای که بسیار پررنگ است، مسئله‌ای که در مشاعر مقدسه، در رکن پنجم دین مبین اسلام بسیار مشهود است، اتباع و پیروی است. اتباع و پیروی از یک بزرگمرد، اتباع و پیروی و قدم گذاشتن بر جایگاهی که یک انسان عظیم در طول تاریخ بشر از خود به جای گذاشت. همون انسان عظیمی که جای قدم عظیمش و جای قدم زیباش در کنار کعبه هنوز باقی است و بلکه الله متعال در کلام پاکش در قرآن کریم هم از اون یاد میکنه که وقتی در طواف کنار کعبه طواف کردید و اتخذوا من مقام ابراهیم مصلی، در جای مقام ابراهیم، جای پای ابراهیم 2 رکعت نماز بخونید و نمازی برگزار کنید. حج یادآور ابراهیم علیه السلام و هر گوشه ای از حج به نحوی با ابراهیم علیه السلام در ارتباط. ابراهیم علیه السلام انسان عظیمی است که الله متعال ما رو ملت ابراهیم خوانده و فرموده که ملت ابیکم ابراهیم، شما پیرو ملت پدرتون ابراهیم هستید. ما امت ابراهیم علیه السلامیم. امروز میخوایم در این برنامه به همراه شما عزیزان در این باب صحبت بکنیم درباره موضوع امت ابراهیم. قبل از اینکه به خود امت بپردازیم، اجازه بدید تا به خود صاحب این امت بپردازیم، تا به پیشوا و رهبر این امت بپردازیم، ابراهیم علیه السلام. حضرت مولانا ابراهیم علیه السلام را اگر بخوایم بشناسیم از کجا باید شروع کنیم؟ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. واقعا داستان حضرت ابراهیم علیه السلام و در کنارش اسماعیل و به صورت کلی خانواده ایشون جزو ماندگارترین داستانهای تاریخ بشریت هست و ابراهیم نیازی به شناخت ندارد. هر کسی که مکه بیاید حجی رو یا عمری رو انجام بدهد، خواه ناخواه خاطرات ابراهیم، یادگارهای ابراهیم، فعالیت‌های ابراهیم و نقش قدم ابراهیم رو مشاهده خواهد کرد. لازم نیست که کسی برایش تعریف بکند. اندک شناختی از اسلام داشته باشد، از مکه و مشاعر اطلاعات و آگاهی رو داشته باشد، نقش اساسی ابراهیم علیه السلام رو در این سرزمین و در این رکن و شعیره بزرگ اسلامی در واقع احساس میکند. و نقطه جالبی که شما به اون اشاره فرمودید که مقام ابراهیم همچنان ماندگار هست و هر کسی اون را میبیند و به همان نام مشخص هست و همان جای دقیقاً که مقام ابراهیم بود به معنی جای ایستادن ابراهیم علیه السلام بود. و جالب این است که در اینجا یک نقطه رو ما توجه بکنیم که جای پای ابراهیم هست، جای قدم ابراهیم علیه السلام هست. این جای پا از کجا مونده؟ از کنار کعبه مونده. زمانی که داشتند کعبه رو بنا می‌کردن. کعبه کجا هست؟ قبله مسلمانان هست. کعبه ما رو به الله متعال میرساند. بیت الله الحرام هست، خانه الله متعال هست. اگر می‌خواهید به خانه الله برسید، اگر میخواهید به توحید پروردگار برسید، قدم ابراهیم اینجا گذاشته. بر نقش قدم ابراهیم به سوی کعبه و خدای کعبه بروید. و این کاری هست که همه مسلمانان انجام میدهند. کعبه ای رو که ایشون بنا کردند، مسلمانان طواف میکنند. جایی رو که ایشون ایستاده بودند، خانه کعبه رو بنا کردند. مصلی هست برای مسلمانان، سنت هست که 2 رکعت نماز در اونجا بخونند. صفا و مروه رو و منا رو، بقیه شعائر رو وقتی ما میبینیم، خاطرات ابراهیم و خانواده ابراهیم علیه السلام کاملا واضح و آشکار هست. و جالب اینجا هست که در میان تمامی انبیاء الهی با توجه به این که تمام انبیا رسالتشون یکی بوده، یعنی ابلاغ توحید و یگانگی الله متعال، یکتاپرستی و برحذر داشتن مردم از شرک و تمامی مظاهر خرافات و شرک‌آلود. اصول دعوت تمام انبیا این مورد بوده. اما ابراهیم و اسماعیل از میان تمام انبیا در این زمینه سرآمد هستند. گویا که موحدتر از موحدان بودند، به خاطر این که اعمالی که این بزرگواران انجام دادند
نمادهایی که به دستور الله متعال برای یکتاپرستی و توحید برقرار شده بیشتر مربوط به این بزرگواران هست. وقتی که ما نگاه میکنیم میبینیم که الله متعال در سوره های متعددی، تقریبا در 25 سوره قرآن الله متعال از حضرت ابراهیم علیه السلام نام برده. حتی یک سوره کامل به نامشون، یک سوره هم که اضافه بر این به نام حضرت ابراهیم علیه السلام هست. فعالیت هایی رو که ابراهیم انجام داد، کارهایی رو که انجام داد، امتحانهایی رو که پس داد و تلاشهایی رو که ایشون برای استقرار توحید داشتند متفاوت هست با تمام انبیاء دیگر. و همون گونه که عرض کردم نماد توحید رو، خانه کعبه رو حضرت ابراهیم علیه السلام به دستور پروردگار ساخت. گرچه این در واقع یک نوع اختلافی هستی در اینجا که آیا اولین کسی که کعبه رو بنا کرد خود ابراهیم بود یا قبلا فرشتگان بنا کرده بودند و خراب شده بود، دوباره بر همان قواعد و پیریزی که قبلا بود حضرت ابراهیم علیه السلام اینو ساختن. و اذ یرفع ابراهیم القواعد من البیت و اسماعیل، آنگاه که ابراهیم قواعد این خانه را، پایه ها و اساس این پایه را بلند کرد. در این که این کعبه را اولین بار به دستور الله متعال بعد از این که تخریب شده بود حضرت ابراهیم علیه السلام برپا کرد و به عنوان یک خانه دوباره آن را تجدید بنا کرد، هیچ گونه اختلافی وجود ندارد. به اتفاق هست. پس بنابراین ابراهیم علیه السلام اولین محل عبادت الله متعال را، قبله تمام مسلمانان را، بیت الله الحرام را، خانه الله متعال را حضرت ابراهیم علیه السلام دوباره احیا کرد. و جالب این است که حضرت ابراهیم علیه السلام در احتجاجاتی که داشت، در بحثها و مباحثاتی که با مشرکان داشت، بازم میبینیم که بسیار حجتش حجت قوی هست و حضرت ابراهیم علیه السلام حرفی هست که بسیار در واقع وزنه داره. معمولا کسانی که غیر الله را عبادت میکنند از زمان گذشته گرفته تا به امروز، هر کسی که اومده یک کسی دیگر را به جای الله متعال گذاشته، یعنی شریک برای الله متعال قائل شده، یکی از صفات و ویژگی ها و موارد اختصاصی الله متعال را به یکی از بندگان و مخلوقات الله متعال بخشیده که این معنیش همون شرک هست. یعنی این که یکی از ویژگی های الله متعال را چه در بعد اسما و صفات الله متعال باشد، چه در بعد افعال الله متعال باشد، بحث ربوبیت و پروردگار بودن الله متعال باشد، چه در بعد الوهیت و عبادت الله متعال باشد، هر کسی یکی از این صفات ویژه الله متعال را به غیر الله متعال واگذار بکند مرتکب شرک شده. حضرت ابراهیم علیه السلام اونگونه قبلا اشاره کردم از هیچ کسی غیر از الله نمی ترسید. آنهایی که شرک می‌ورزند، یک کسی دیگری رو آوردن به جای الله متعال گذاشتن، در واقع به اندازه الله متعال از اون می‌ترسند، به اندازه الله متعال با اون محبت دارند، به اندازه الله متعال از اون امید دارند که این همون در واقع شرک است. والذین یتخذون من دون الله اندادا یحبونهم کحب الله، کحب الله، اندازه هم محبتشون بر الله تعالی است. در مقابل من الناس من یتخذ من دون الله اندادا یحبونهم کحب الله، که آن واقعیت هست. این وقتی که جنبه عبادت مطرح باشد همراه با یک نوع محبت هست، با یک نوع اعتقاد به تعظیم و عظمتی هست که انسان در مقابل معبود خودش در واقع دارد. اما حضرت ابراهیم علیه السلام با تمام بت‌ها و تمام معبودات دروغینی که وجود داشتند، چون که ابراهیم امام الموحدین بود، یکتاپرست و حنیف بود، هیچ گونه ترس و هراسی رو از غیر الله متعال نداشت و این رو صراحتاً اعلام کرد. اولین کسی که در تاریخ بشریت اعلام کرده که من از بت‌ها و از شریکان در واقع ناچیز شما که به الله متعال اونها را شریک کردید من هیچ گونه خوف و هراسی رو ندارم، حضرت ابراهیم علیه السلام هست. ولا اخاف ما تشركون به الا ان یشاء ربی شیئا، من هیچ گونه خوف و هراسی دلهوری از این بت‌های شما در واقع ندارم. بت‌های شما به من ضرر و زیانی برسانند، تمام این معبودات باطل شما کاری رو بکنند چه به نفع من باشه چه به ضرر من باشه، من مطمئنم هیچ اقدامی و هیچ کاری از اینها بر نمیاد مگر این که الله متعال نسبت به من اراده رو داشته باشه. هرچی الله متعال به من اراده بکند، اراده خیری باشد یا اراده شری باشد، برایم اتفاق میفته. در غیر این صورت منهای اراده الله متعال هیچ گونه اتفاقی برای من در واقع اتفاق نمیافتد.
و حضرت ابراهیم علیه السلام با تمام وجودش موحد بود و به طرف الله متعال بود رفته بود. یعنی این که هم گفتارش و هم کردارش و هم عقایدش با تمام وجود خالصانه بود برای الله متعال و به این خاطر بود که از هیچ کسی غیر از الله متعال در واقع نمی‌ترسید. کیف اخاف ما اشرکتم ولا تخافون انکم اشرکتم بالله ما لم ينزل به علیکم سلطانا. چگونه ممکن هست که من بترسم از اون شریکانی که شما اونا رو انتخاب کردید؟ اون وقت شما که شریک گرفتید، مشرک هستید، از الله نمی ترسید. من که موحد هستم و الله پشت سر من هست و پشتیبان من هست، من باید از مشرکان باطل شما بترسم. چون چیزی در واقع امکان پذیر نیست. این نشانه اخلاص همه جانبه و با تمام وجود حضرت ابراهیم علیه السلام در واقع بود. ابراهیم علیه السلام با این که امام الموحدین بود اما هیچگاه از الله متعال غافل نبود. خودش رو همه کاره نمیدونست، خودش رو صاحب اختیار مطلق در واقع نمیدونست، خودش مغرور نبود، بلکه همه چیز رو از الله متعال میخواست. امام الموحدین هست، جزء پیامبران اولوالعزم هست، بالاترین درجه توحیدی رو داشته که این مقام رو الله متعال به اون عنایت فرموده، اما باز هم از مناجات با الله متعال و طلب هدایت از جانب الله متعال هیچ گونه کوتاهی رو در واقعشون نکردن. ربنا واجعلنا مسلمین لک و ارنا مناسکنا و تب علینا. دعایی هست که تقبل منا. تمام اینها نشانه این هست و درس هایی هست برای موحدین، اون کسانی که به مقام ابراهیم و بر نقش قدم حضرت ابراهیم علیه السلام میخواند که به الله متعال در واقع برسند. غیر از این اقداماتی که حضرت ابراهیم علیه السلام کرد صرفا اقدامات با زبان نبود، دعوت با زبان نبود که صرفا مردم را دعوت بدهد که با زبان بیایید موحد بشوید و این بت‌ها را و این شرک و بقیه خرافات را کنار بگذارید. همون گونه که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند در مورد امر به معروف و نهی از منکر: من رأى منکم منکرا فلیغیره بیده فإن لم یستطع فبلسانه و این لم یستطع فبقلبه. تمامی راهکارهایی را که شما مطمئن هستید که شما را به توحید میرسانند و منجر به امر به معروف یا نهی از منکر میشود، شما به عنوان یک مسلمان و پیام رسان الهی موظف هستید که این اقدامات را انجام بدهید. حضرت ابراهیم علیه السلام انجام دادند. با زبان خودشون گفتن من از مشرکان، من از شریکان شما نمی ترسم، بلکه شایسته تر و اولاتر است که شما از الله متعال در واقع بترسید. ولا اخاف ما تشرکون. من از اون چیزهایی که شما شرک می‌ورزید نمی ترسم. بیایید به دعوت به طرف توحید اونها رو در واقع دعوت میداد. در کنار این که دعوت به توحید میداد، در کنار این که خودش عملا هم موحد بود، عملا وارد عمل شد علیه بت‌ها رو شکست. در طول تاریخ میبینیم که اولین اقدامی که صورت گرفته برای از بین بردن مظاهر شرک و کفر حضرت ابراهیم علیه السلام است. هم در فضایی که فضای بسیار خفقانی است و همه بر علیهش هستند. در اون زمان فقط یک ابراهیم موحد بود و السلام. حتی پدرش که آزر و خودشون بت تراش نزدیکانش. بله، الله متعال در مورد ایشان در سوره انبیاء میفرماد فجعلهم جذاذا. بت‌ها رو تیکه تیکه کرد همه رو. این اقدام ابراهیم که تا به امروز ما حضرت ابراهیم علیه السلام رو در واقع بت‌شکن میدونیم و اعلام کرد برای همه که مالک نفع من، مالک ضرر من، هر تصمیمی که در مورد من گرفته می شود صرفا الله هست. این بت‌ها و معبودان شما با دست من از بین رفتند، با تبر من شکسته شدم. من همه چیزم را از الله متعال در واقع میگیرم و هیچ گونه نیازی 1% هم من نیازی به بت‌های شما در واقع ندارم. اعلام کرد برای همه که من همه با تمام وجودم به طرف الله متعال در واقع رهسپارم و میروم و تمام امید من، تمام خوف من و تمام تدبیر زندگانی من در دنیا و آخرت به الله متعال منتهی میشه. هیچ کسی غیر از الله هیچ گونه نقشی رو در زندگی من در واقع ندارد. الذی خلقنی فهو یهدین. آن ذاتی که مرا خلق کرده، آفریده، آفریدگار من هست، اون مرا هدایت میکند. والذی هو یطعمنی و یسقین.
اون خدا هست و اون معبود من هست که به من طعام میدهد، غذا میدهد و به من نوشیدنی میدهد. و اذا مرضت فهو یشفین. اگر بیمار بشم تنها کسی که من شفا میدهد ذات الله متعال هست. والذی یمیتنی ثم یحیین. اون ذاتی که مرا میمیران، مرا زنده کرده، میمیرانه، دوباره در واقع زنده میکنه. این کلام ابراهیم علیه السلام که امام موحدینه و کسی است که الله متعال ایشون رو به عنوان خلیل انتخاب کرده و به درجه از قرب و محبت و جایگاه نزد الله متعال رسیده که دیگه الله متعال این رو اصلا حج رو یاد و نمادی از ابراهیم علیه السلام میگذاره. وقتی که خودش میاد در برابر الله تعالی میگه من گشنه بشم، تشنه بشم، مریض بشم، مشکلی داشته باشم، فقط الله به داد من میرسه. حالا کسانی که همچین اعتقاد نسبت به ابراهیم علیه السلام یا اولیای دیگه داشته باشن یا انبیای دیگه داشته باشن، میتونن ادعا بکنن در مسیر ابراهیم دارن پیش میرن؟ قطعا در واقع این ادعاشون ادعای باطلی هست. این که ابراهیم در واقع امام انبیا هست، امام موحدین و در واقع یکتاپرستان هست، الله متعال اعمال ابراهیم را به عنوان نمونه به ما معرفی کرده. ابراهیم چه کار کرد که امام الموحدین شد؟ چه کار کرد که ابراهیم بت شکن شد؟ چه کار کرد که امروزه نمادهای ایشون برای همیشه در جهان هست و نماد توحید و یکتاپرستی هست تا قیام قیامت هست؟ کسانی که حضرت ابراهیم علیه السلام این پیام را به مردم میدهند، کسانی که امروز سراغ بقیه میروند، اهم از تمام مشرکین در طول تاریخ بشریت، مشرکین زمان نوح، زمان حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم، مشرکین زمان ما، برای چی سراغ غیر الله میروند؟ یا این که امیدوارند که اونا هدایتشون بکنند، هدایت رو از غیر الله متعال در واقع میطلبند، یا این که رزق و روزی دنیا رو میطلبند، فرزند میطلبند و نیازهای دنیوی خودشون رو میطلبند، مادی رو میطلبند در واقع. اگر بیمار بشوند به اونها مراجعه میکنند، بر فرزند نداشته باشند به اونها مراجعه میکنند فرزندشون بدهند، یا اینکه از مرگ میترسند به اونها در واقع مراجعه میکنند. جلب منفعتی است یا دفع مضرت است دیگه. کلا غالبا همین دو هدف بیشتر نیست، غیر از این چیزی دیگر نیست. تمام این موارد رو حضرت ابراهیم علیه السلام اختصاصا برای الله متعال در واقع بیان کرده. وقتی حضرت ابراهیم علیه السلام میفرماید آفریدگار من الله هست و تنها آفریدگارم میتواند مرا هدایت بدهد، رزق و روزی من تنها از جانب الله متعال هست، نفع و ضرر من و شفا و صحت من یا بیمار بشم همه از جانب الله متعال هست و نهایتش بیشترین چیزی رو که ما از آن میترسیم مرگ هست. اگر ما رو از دنیا ببرد بازم الله متعال، بعد از مرگ دوباره مرا زنده میکند بازم الله متعال. یحیین. آیا با این وجود ما باید از کسی غیر از الله بترسیم؟ اگر همه کار الله هست صرفاً و در هیچ جای قرآن و هیچ پیامبری و هیچ امامی هیچ یکی از این ویژگی ها را برای غیر الله ثابت نکرده، محال هست که این ویژگی ها را قرآن کریم، رسول الله صلی الله علیه وسلم یا ائمه بزرگوار ما اینها را نسبت داده باشند به غیر الله متعال. نیازی هم نداره الله متعال که ما واسطه‌ای داشته باشیم تا صدای ما رو بهشون برسونه. و نحن اقرب الیه من حبل الورید. از شاهرگ گردن به ما نزدیکتر. قطعا. و با توجه به مناظراتی که حضرت ابراهیم علیه السلام در واقع داشتند و که الله متعال اشاره می کنند که ما حجت خود را به ابراهیم علیه السلام داده بودیم، قوت بیان را به حضرت ابراهیم علیه السلام داده بودیم و تلک حجتنا آتیناها ابراهیم علی قومه، دلیل و برهان قاطعی که قانع کننده بود، هیچ کسی در مقابلش نمیتونست حرف بزنه، اصلا نبود از نظر عقلی و منطقی، اصلا جایی برای حرف زدن اصلا پاسخی نداشت. زمانی که اومد بت‌ها رو شکست، همه اومدند که ابراهیم این چه کاری با بت‌های ما کردی؟ بود من که کاری نکردم، اینا خودشون به قول شما خدایند، معبودند. فاسالوهم این کان ینطقون، از خودشون بپرسید، اگر حرف میزنند از خودشون بپرسید که این کارو کردن. خب چی گفتن در مقابل؟ گفتن اینا که حرف نمیزنن. حرف نمیزنن. خب پس بنابراین بین من و شما دیگه بحثی باقی نمونده، تمام شد رفت. نمرود اومد و ادعا کرد که در واقع منم خدایم، منم زنده میکنم، منم در واقع میمیرانم. یکی رو آورد و گردنشو زد، یکی رو آورد من میتونم تو رو بکشم، الان برو آزادی نمیکشم. خب
با این استدلال شاید افراد بیخردی فریب میخوردن. بله اینم پادشاه خب اختیار مرگ و زندگی رو که داره، محکوم به مرگ رو آزاد کرد و بیگناهی رو کشت. خب پس بنابراین میتونه که بمیراند و یکی رو زنده بکنه. گرچه زنده کردن معنیش این نیست که اونو به اصطلاح اجازه بده که این نکشد اون را، معنی ولی خب بازم یک نوع تلبیسی هست اون گونه که امروز بیشتر مشرکان این کار رو انجام میدن. حضرت ابراهیم علیه السلام فرمودند که فإن الله یأتی بالشمس من المشرق فأتی بها من المغرب. خب مشکلی نداره اگر تو واقعا ادعای خدایی و معبودی داری، الله من معبود من خورشید رو از مشرق میاره، تو بیا یک کاری برخلاف میل الله من انجام بده، معبود من تا مغرب برس، خورشید از مغرب ببره. کار سختیه برایت؟ اگر واقعا تو معبود هستی، الهی، خدایی، مرگ و زندگی در اختیار تو هستی، همه توانایی داری، ادعای معبودیت داری، این کار رو انجام بده. فبهت الذی کفر. یعنی حجت‌های حضرت ابراهیم علیه السلام حجت‌های قانع کننده‌ای بود برای عقل تمام بشریت. نمونهش در اون زمان اتفاق افتاد. حجت‌هایی رو حضرت ابراهیم علیه السلام در واقع با احتجاج کرد به اینها و غالب شد بر تمام مشرکان دوران خودش. این درسی هست برای تمام کسانی که در واقع می‌خواهند که پیرو حضرت ابراهیم علیه السلام باشند و مانند حضرت ابراهیم علیه السلام موحد و یکتاپرست باشند. راهش این است اگر میخواهند به الله متعال برسند، مقام ابراهیم، جای قدم ابراهیم 4 قدمتر 4 متر طرفتر در واقع گذاشته شده، بر اساس دعوت ابراهیم، بر اساس آموزه های ابراهیم، بر اساس استدلال های ابراهیم، بر اساس کارهای ابراهیم علیه السلام. این نقش قدم ابراهیم است. بروید به سوی الله متعال. آن وقت شما در واقع موحد هستید، یکتاپرست هستید. ادعایی که میکنید که ما پیرو ابراهیم هستیم، این ادعایتون قابل پذیرش هست. زمانی که از آرمانهای حضرت ابراهیم علیه السلام، از فرموده های حضرت ابراهیم علیه السلام، از کارهایی که ابراهیم علیه السلام به عنوان کارهای توحیدی انجام داده، اگر سر موی شما انحراف داشتید، در اون صورت شما در واقع در این ادعای خودتون ادعای کاذبی هستید. و نکته جالبی که در میان امت در دین رسول الله صلی الله علیه و سلم هست این است که تمام مواردی که در دین ابراهیم بوده، با این که ما میدونیم شریعت انبیا متفاوت بوده، اصل دعوت توحید یکی بوده در تمام، بله، در فروع و احکام فقهی فرق داشتن، اما در دین مبین اسلام و دین حضرت ابراهیم علیه السلام، یعنی آن چیزی که رسول الله صلی الله علیه و سلم بنابر خواسته ابراهیم و بنابر دعای ابراهیم علیه السلام رسول الله صلی الله علیه و سلم را مبعوث کردن، تمام چیزها مثل یکی هست. تمام احکامی که در دین ابراهیم بوده، حتی در فروعات اون احکام در شریعت رسول الله صلی الله علیه و سلم وجود داره، الا یک موردش که طلب مغفرت برای مشرکان هست. اونجا جایز بود، اینجا نیست. اونجا جایز بود، برای پدر خودش طلب مغفرت کرد بنابر وعده‌ای که داده بود، اما رسول الله صلی الله علیه و سلم چنین اجازه‌ای را نداد. و این تستغفر لهم 70 مره فلن یغفر الله لهم. اونایی که مشرکند، کافرند، اگر 70 مرتبه 1000 مرتبه هم که دعا بکنی، الله متعال این دعا رو در مقابل برای مشرکان در واقع قبول نمی‌کند. غیر از این مورد تمام نمادهایی که در دین ابراهیم نماد دینداری بوده، در زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم هم نماد دینداری است. خیلی ممنونم حضرت مولانا. راه رسیدن به کعبه از قدمگاه ابراهیم می‌گذارد. هر کسی که در نماز روزی 5 بار به سمت کعبه رو میکنه، به این امید که به الله متعال برسه، هیچ راه دیگری نداره جز این که همون مسیری رو به سمت کعبه پیش ببره، به سمت اون خونه‌ای که الان رو کرده که ابراهیم علیه السلام رفت و حج برای ما معرفی میکنه. باور ابراهیم علیه السلام رو، شخصیت ابراهیم علیه السلام رو، ملت ابراهیم علیه السلام رو و امت ابراهیم علیه السلام رو. میان برنامه میبینیم، برمیگردیم همچنان در خدمت شما عزیزان خواهیم بود با موضوع امت ابراهیم در آغازین ساعات شروع حج 1437 هجری قمری، حج امسال که از میشه گفت الان شروع شده و حجاج بیت الله الحرام با انتقال به مشعر مقدس منی آمادگی میگیرن که شب رو در منی استراحت کنن و صبح فردا
9 ذوالحجه بهترین روز سال، روز عرفه، حرکت کنند به سمت صحرای عرفات. در آسمان و زمین غوغایی برپاست. در مشعر مقدس منی، در حرم مکی شریف، در مکه مکرمه یک محشری در حال برپایی است. در آسمان چه خبر است الله بهتر میدونه. در زمین که غوغایی برپاست و دلهای 1.5 میلیارد مسلمان شیفته حرمین میتپه و چشمانی گریان دارن این لحظات رو پیگیری میکنن و دنبال میکنن و آرزو داشتند کاش ما هم الان در منی می بودیم و ما هم مثل شما عزیزان این آرزو رو داریم که انشاءالله در سالهای آینده نصیب ما و شما هم بشه که به همراه خواهران و برادرانمون که الان در مشعر مقدس منی و در مکه مکرمه برای ادای حج امسال جمع شدن، انشاءالله در سال بعد قرعه به نام ما و شما هم در بیاد تا انشاءالله در این عبادت عظیم شریک بشیم. یا هم برنامه میبینیم برمیگردیم در خدمت شما عزیزان خواهیم بود. همچنین جزاکم الله خیر. لبيك اللهم لبيك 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 لا شريك لك لبيك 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 اللهم لبيك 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 لا شريك لك لبيك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك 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 اللهم لبيك. حج تولدی دوباره. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك. بعد سلام مجدد خدمت همه شما بینندگان عزیز و ارجمند، مشتاقان حج، مشتاقان مشاعر مقدسه. میدونم که شما هم مثل ما در این روزها، در این لحظات، در این ساعات دلهای شما میتپه، علل خصوص عزیزانی که امسال، حالا اگر بخوایم نسبت بدیم به نیامدنشون و منعشون رو به ظالمین و مستکبرینی که با توحید و مسیر الله متعال، با تاریخ توحید، با حرمین شریفین دشمنی دارند، اغراق نکردیم و بیراه نرفتیم. اما به هر حال تقدیر الله متعال بر این بوده که این عزیزان نتونن بیان. امیدواریم که در سالهای بعد انشاءالله این عزیزان نصیبشون بشه. من یقین دارم در ایران الان بسیاری از عزیزانی که امسال آرزومند بودن و حتی قرعه‌های اونها در اومده بود و اونها خبر داده شده بود در آغاز که امسال حج هستید، الان جلوی اشکشون رو نمیتونن بگیرند و خارج از ایران، حجاج ایرانی خارج از کشور، از اروپا و آمریکا و استرالیا و جاهای دیگر دنیا رسیدند و خودشون رو به مکه مکرمه رسوندن و در حج امسال شرکت کردند. تنها غایبان حج امسال قربانیان سیاست‌های عده‌ای از ظالمان و مستکبرینند که از کشور ایران نتونستند در حج امسال از داخل کشور شرکت کنند، وگرنه حجاج ایرانی خارج از کشور خودشون رو رساندن و به حج امسال رسیدند. اجازه بدید به همراه شما سفری داشته باشیم، بریم سریع به مشعر مقدس منی بزنیم. ظاهرا دوستان قسمت فیلم ارسالی استاد بزرگوارمون استاد محمد انصاری عزیز رو برای پخش آماده کرده بودن. جاوید جان آماده داریم فیلم رو یا تا فیلم آماده بشه همچنان ما به همراه شما عزیزان در این لحظات من جا داره که یادآوری بکنم که ما علاوه بر برنامه‌ای که الان در حال پخش هست، حتما در روز عرفه هر چقدر که فرصت کردید همراه برنامه‌های ما باشید. میشه برنامه خاص ما که به مدت انشاءالله 14 ساعت به صورت زنده سعی می‌کنیم انشاءالله برنامه داشته باشیم خدمت شما عزیزان، از نماز صبح مسجد الحرام تا نماز عشای مسجد الحرام در مکه مکرمه. از نماز صبح انشاءالله روز عرفه، روز 9 فردا به همراه شما عزیزان برنامه خودمون رو آغاز خواهیم کرد. از بعد از برپایی نماز صبح با نماز صبح مسجد الحرام انشاءالله پخش زنده‌اش در خدمت شما عزیزان خواهیم بود.
بعد از اون صحنه تعویض پرده کعبه رو خواهیم داشت و لباس جدید کعبه معظمه رو انشاءالله به صورت زنده در خدمت شما خواهیم بود و بعد از اون همچنان منتقل خواهیم شد به مشاعر مقدسه و خروج حجاج از منی به سمت عرفات رو در خدمت شما عزیزان خواهیم بود و همچنین با شما و حجاج گام به گام خواهیم رفت تا عرفات و در عرفات اونجا به همراه شما خواهیم بود. همچنان در عرفات هم ما انشاءالله تا غروب عرفه به همراه شما عزیزان هستیم و بعد از غروب عرفه هم همچنان انشاءالله بعد از غروب عرفه همراه با حجاج باز سیل حجاج رو یاری خواهیم کرد، به همراهی خواهیم کرد و خواهیم رفت با اون عزیزان به مزدلفه. در مزدلفه هم انشاءالله تا وقتی که حجاج بیت الله الحرام نماز عشا و مغرب و عشاشون رو در مزدلفه با هم جمع بکنن و بخوانن و کم کم شروع بکنن به استراحت همراه شما عزیزان خواهیم بود. بعدش انشاءالله ما شما استراحتی خواهیم کرد تا باز دوباره از اذان صبح روز عید سعید قربان به همراه حجاج باز دوباره همراه شما به صورت زنده بیاری الله متعال شروع خواهیم کرد با نماز صبح مسجد الحرام در روز عید و انشاءالله باز مسیرمون رو از مزدلفه با حجاج ادامه خواهیم داد به مشاعر مقدس به مشعر منا و سعی میکنیم انشاءالله پخش زنده نماز عید سعید قربان رو هم از مسجد الحرام در خدمت شما باشیم و انشاءالله همچنین مشاعر دیگری که در مشاعر مقدسه هست، بحث قربانی رو داریم، بحث جمرات رو داریم که انشاءالله همه اینها رو بیننده خواهید بود هر چقدر که فرصت کردید در روزهای پیش رو انشاءالله روز عرفه و روز حج و همچنین در روزهای 13 14 و روز 11 12 و 13 از ماه مبارک ذوالحجه که حجاج بیت الله الحرام مشاعرشون رو نسبتاً به پایان میرسونن. اگر دوستان فیلممون آماده است که فیلمو ببینیم، وگرنه ما با مولانا صحبتمون ادامه بدیم. جاوید جان من نمیدونم که فیلم ارسالی استاد انصاری آماده پخش هست، ظاهرا آماده پخش است. میبینیم فیلمی رو که جناب استاد انصاری لحظات پیش برای ما ارسال کردن از مشعر مقدس منا و انشاءالله باز سعی میکنیم که به صورت زنده و مستقیم با خودشون در ارتباط باشیم و صحبتی داشته باشیم. این صحبت ارسالی استاد محمد انصاری عزیز مدیریت محترم شبکه جانب صالح حق رو میبینیم برمیگردیم انشاءالله در خدمت شما خواهیم بود. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین و علی آله و صحبه اجمعین. من خدمت عزیزانمون در استودیو شبکه جهانی وصال حق و تک تک شما بینندگان عزیز و گرامی عرض سلام و ادب دارم از سرزمین منا. امروز روز 8 ماه ذوالحجه است و طبق سنت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم حجاج بیت الله الحرام این روز و این شب رو در سرزمین منا سپری میکنن و به دعا و عبادت و نیایش میپردازند تا فردا برای سفر به عرفات و وقوف عرفات آمادگی بگیرن. الحمدلله آب و هوای مشاعر مقدسه در مکه مکرمه نسبتاً گرم و معتدل است و الحمدلله حجاج بیت الله الحرام در صحت و سلامتی و در آرامش سکون دارن مناسکشون رو انجام میدن. امیدوار هستیم که الله سبحانه و تعالی طاعات و عبادات تک تک ما و شما عزیزان را قبول درگاهش بگردانه و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. آمین آمین آمین. ما هم آمین میگیم به دعای استاد محمد انصاری عزیز سرور بزرگوارمون از مشعر مقدس منا و ظاهرا ایشون رو هم رو خط با خودمون داریم. من عرض سلام دارم و ادب و احترام و آرزوی قبولی اطاعت برای استاد محمد انصاری عزیز تا تماسشون وصل بشه. در مشعر مقدس منا الان عزیزانی که در منا رفتند و حج کردند در این خیمه هایی که در تصویر میدیدید و این خیمه هایی که در تصویر هست الان حجاج جمع میشن اینجا و دل تو دلشون نیست که میخوان برن عرفات و همزمان امروز روز هشتم ذوالحجه بیوم ترویه هم معروفه و انشاءالله باز از حضرت مولانا خواهیم پرسید که معنای یوم ترویه چیست. در روز هشتم امشب شب نهم رو حجاج بیت الله الحرام در منا هستند
و فردا انشاءالله منتقل میشن به مشعر عرفات و انشاءالله ما مطمئنیم که عزیزانی که اونجا از عزیزانی ما در مشعر مقدس منی ما رو از دعای خیرشون حتما فراموش نخواهند کرد. سلام عرض میکنم خدمت استاد محمد انصاری عزیز. سلام بر شما و آرزوی قبولی طاعت برای شما و همه حجاج بیت الله الحرام در مشاعر مقدسه. خدمت شما هستیم استاد عزیز، بفرمایید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خدمت شما و حضرت مولانا و همه بینندگان عزیز و گرامی شبکه جهانی رسالت عرض سلام و ادب دارم. الله سبحانه و تعالی طاعات و عبادات همه ما را قبول درگاه. آمین آمین. من در ابتدا بپرسم این فیلمی که برای ما ارسال فرمودید مال چند لحظه پیش بود استاد انصاری عزیز؟ متوجه نشدم صدا. عرض کردم فیلمی که ارسال فرموده بودید فکر کنم مال همین نیم ساعت یک ساعت پیش بار ما فرستادید. بله تقریبا حدود 20-25 دقیقه قبل فیلم فرستادم. از حال و هوای مکه مکرمه برام بگید استاد عزیز. شما عمرتون رو کی به پایان رسوندید؟ در مسجد الحرام چه خبر هست؟ با توجه به این که الحمدلله مسجد الحرام امسال شاهد توسعه مبارکی در مطاف بود و به حمدالله به پایان رسیده نسبتاً بنای اصلی ساختمان. از حال و هوای حجاج برامون بگید، از حال و هوای منی بگید، کی تشریف آوردید به منی، کی به منی مستقر شدید، چگونه است وضعیت ایمانی و روحی حجاج؟ ما رو با خودتون ببرید منی. الحمدلله دیروز ما تونستیم که طواف قدوم و سعی رو انجام بدیم تا ساعت تقریبا 9 و 10 شب بود. بله. و بعد از توسعه‌ای که الحمدلله در مسجد الحرام رخ داده، الحمدلله تونستیم که طواف رو خیلی به آسانی انجام بدیم و تعدادی از حجاج بیت الله الحرام دیشب منتقل شدن به منی و ما هم الحمدلله جز اولین دستایی بودیم که به منی رسیدیم. بله. و از صبح امروز هم اکثر کاروان‌ها از کشورهای مختلف به طرف منی حرکت کردن و تا قبل از عصر تقریبا همه حجاج به منی منتقل شدن. یعنی عموما اجوای روحانی و ملکوتی حاکم است چه در مکه چه در سرزمین منی. از هر گوشه صدای لبیک و دعا و نیایش زائران بیت الله الحرام به گوش میرسه و حجاج امشب رو در اینجا خواهند بود و فردا صبح زود انشاءالله بعد از طلوع آفتاب به طرف عرفات حرکت میکنند. بیاری الله متعال. استاد انصاری عزیز، آیا از تعداد حجاج شرکت کننده امسال در حج آمار پیشتون هست و اینکه شما فرمودید حجاج نسبتا همه منتقل شدن به مشعر مقدس منی، تا حدودی چند میلیون نفر میتونن باشن حجاج امسال؟ والا طبق احصایه‌ای که امروز نشر کردن، تعداد حجاجی که از خارج از عربستان سعودی وارد این سرزمین مقدس شدن به بیش از 1,300,000 نفر میرسه. بله. که حدود 65,000 نفر تقریبا از طریق دریا، حدود 12,000 نفر از طریق خشکی و بقیه از طریق هوا به سرزمین حرمین شریفین اومدن. ماشاءالله. استاد انصاری عزیز، از حال و هواتون بگید، از احساسی که الان دارید چه احساسی دارید؟ من اگر به هر حال بسیار از عزیزان امسال دوست داشتن در حج امسال باشند و الان نیستن، شما که اونجا هستید اگر بخواید این عزیزان رو هم خطاب قرار بدید چه پیامی برای این عزیزان دارید؟ والا همونطوری که شما بودید در حج، هر گوشه این سرزمین مقدس، چه در منی، چه در عرفات، چه در مزدلفه و چه در بیت الله الحرام، یادآور خاطره ابراهیم خلیل، بتشکن تاریخ و ابوالانبیا و مؤسس به اصطلاح این سرزمین مقدس و بیت الله الحرام و این مراسم بزرگوار که یادگار این مردی است که الله سبحانه و تعالی
از او به عنوان یک امت نام میبره. واقعا وقتی که انسان وارد منا میشه، وارد این سرزمین مقدس میشه، به یاد ابراهیم علیه السلام میفته، به یاد قربانی ابراهیم، به یاد فداکاری‌هایی که ابراهیم انجام داد برای رساندن پیام توحید و یکتاپرستی. در اینجا یعنی از هر حاجی که این سوال رو بکنید واقعا سخته که انسان بتونه اون احساساتی رو که در درون انسان وجود داره اظهار بکنه، اما احساس آسمانی بودن، احساس شوق و اشتیاق برای مراسمی که بعد از این قرار اتفاق بیفته. الان همه منتظرن که فردا به سرزمین عرفات برن و در این روز مبارک یکی از روزهای قبول دعا و افتخار الله سبحانه و تعالی به بندگانش است، این عبادت بزرگ رو در عرفات انجام بده. بیاری الله متعال. توصیه شما به بینندگان عزیز در این لحظات، علی خصوص عزیزانی که امسال مشرف به حج نشدن و توی صف منتظر بودند و اما نشد. پیام من برای همه عزیزانی که این توفیق رو نداشتن که امسال به سرزمین حرمین شریفین مشرف بشن اینه که الله سبحانه و تعالی هر عمل انسان رو بستگی به نیت انسان هست که انسان وقتی نیت بکنه که در راه خدا به شهادت برسه، به نیت شهادت در راه خدا رو داشته باشه، همون گونه که رسول الله صلی الله علیه و سلم می‌فرمایند اجر و پاداش شهید رو میگیره بلا اینکه در بسترش بمیره. و همچنین در روایت دیگری که از رسول الله صلی الله علیه و سلم هست که در هنگام غزوه تبوک فرمودن که در مدینه کسانی هستن که ما هیچ دشت و کوهی رو نپیمودیم مگر اینکه در اجر و ثواب با ما شریک بودن. اونا کسانی بودن که آرزو داشتن که با رسول الله صلی الله علیه و سلم یک جا بشن، اما عذر سبب شده بود که نتونن در اون سفر مبارک همراه پیامبر صلی الله علیه و سلم باشن. و ما هم میدونیم که دلهای مشتاقی هست که آرزو داشتن که امسال در بین حجاج بیت الله الحرام در این مکان مقدس باشن، اما شاید ظلم حکومت‌های مستبد و ظالم و یا عذرهای دیگری که داشتن مانع از این سفر شد. امیدواریم که الله سبحانه و تعالی همه این عزیزان را از اجر و پاداش این عبادت بزرگ محروم نکنه. آمین آمین. استاد انصاری عزیز، ما خالصانه تقاضای دعا داریم از شما و همه هیئت همراه و عزیزان دیگری که از مجموعه همکاران ما با شما هستند، انشاءالله که در این شب مبارک و فردا در صحرای عرفات و روزهای پیش رو در مشاعر مقدسه ما و همه بینندگان عزیز رو از دعاهای خاصتون محروم نخواهید کرد و البته انشاءالله باز هم تماس خواهیم گرفت. ما شما رو راحت البته نخواهیم گذاشت به این راحتی. انشاءالله صدای شما، شنیدن صدای شما در برنامه برای ما و بینندگان عزیز حال و هوای خاصی خواهد بخشید یقینا به همه عزیزانی که در مشاعر مقدسه هستند. بیشتر از این مزاحم وقتتون نخواهیم شد در برنامه امروز. تقاضای دعا داریم و اگر صحبتی با بینندگان عزیز دارید در پایین میشنویم. سلامت باشین. الله سبحانه و تعالی همه شما عزیزان، همکاران عزیزمون در سال حق و بینندگان بزرگوارمون رو حفظ بکنه. آمین. و شما برای من دعا بکنید، ما انشاءالله برای شما و همه عزیزان دعا خواهیم کرد در این مکان مقدس. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. تشکر میکنم از استاد محمد انصاری عزیز، مدیر محترم شبکه جهانی و سال حق که همکنون در مشعر مقدس منا احرام پوشان به همراه بقیه حجاج بیت الله الحرام شب رو در منا خواهند گذراند و منتظر هستم تا انشاءالله فردا به عرفات منتقل بشن و آنچه که از مناسک حج پیش رو هست رو انشاءالله انجام بدن و تکمیل بکنند. ما همکاران دیگری هم امسال الحمدلله در مراسم حج داریم که انشاءالله حتما با اون عزیزان هم تماس خواهیم گرفت. جابجا اگر تماسمون با استاد عتید هم برقرار هست که با ایشون هم سخنی داشته باشیم تا تماسمون با برادر عزیزمون برقرار بشه. استاد حضرت مولانا، ما اگر شما هم صحبتی دارید در این حال و هوای صحبت استاد انصاری میشنویم. احساس تمام کسانی که به حج رفتن
و احساس داشتن در هنگام حج، این واقعا نشانه توحید هست، نشانه این است که ملت ابراهیمی هستند و بر نقش قدم حضرت ابراهیم علیه السلام در واقع گام برداشتند و حاضرند که تمام سختی ها و مشقت ها را تحمل بکنند تا اینکه به رضای معبود برسند. یک فردی که مشرک هست، دلش آلوده به شرک هست، به بدعات و خرافات هست، به هیچ عنوان نمیتونه از حج لذت ببره. چرخیدن دوربر خانه کعبه، طواف کردن، سعی بین صفا و مروه و همچنین بقیه مشاعری که هستند و مناسکی که هستند انجام دادنشون برای یک فردی که مشرک هست، دلش به جای دیگر بند هست غیر از الله متعال، توحید و یکتاپرستی رو نداره، نمیتونه که لذت بخش باشه. متاسفانه بسیاری از کسانی که شرک زده هستند و آلوده به اعمال و افکار شرک آلود هستند، حتی در مناسک حج، در جایی که نباید غیر الله را یاد کرد، در اونجا هم به یاد معبودان باطل خودشون هستند و این سبب می شود که هیچ گونه لذتی رو در واقع از این اعمال نبرند و هیچ گونه احساسی رو در واقع نداشته باشند و هر میزان که انسان از غل و غش و اعمال شرک و خرافات پاکتر باشه، دورتر باشد، می تواند که از این مناسک حج در واقع بهترین بهره را ببرد و بالاترین احساس و معنویت را داشته باشد. انشاءالله دوستان اشاره میکنن که برادر دیگری از همکاران عزیز ما در مشعر مقدس منا روی خط هستن. برادر عزیزمون محمد حسین احمدپور خلف از همکاران عزیزمون در شبکه جانب سال حق رو خط هستن. عرض سلام و ادب دارم خدمت شما استاد عزیز. سلام علیکم استاد احمدپور عزیز. برادر عزیز محمد حسین احمدپور خلف، من خدمت شما سلام دارم و امیدوارم که شما و همه حجاج بیت الله الحرام در مشاعر مقدسه در فرصتی که پیش رو دارید و عبادت‌هایی که پیش رو دارید به بهترین وجه ممکن بتونید عبادت‌هاتون رو انجام بدید و ما رو هم از دعای خیرتون فراموش نکنید. من از طرف خودم و بینندگان عزیز خدمت شما سلام عرض می‌کنم. من خدمت شما و تمام بینندگان عزیز سلام عرض می‌کنم و امیدوارم که الله متعال و همه توفیق طاعت و عبادت را بدهد. استاد احمدپور عزیز، وقتی که ما شما رو در لباس احرام می‌بینیم، قبل از شما هم استاد انصاری عزیز روی خط بودن و استاد محمد انصاری عزیز و ایشون رو هم در لباس احرام دیدیم، حقیقتش قبطه می‌خوریم و دوست داشتیم که ما هم در این لباس زیبا الان در این مشعر مقدس منا همراه شما می بودیم. شما از حال و هوای مشعر مقدس منا برای ما بگید. شما چه موقع وارد مشعر منا شدید و چه موقع اصلا وارد مکه مکرمه شدید؟ حال هوا رو شما دور بر خودتون چطور می‌بینید؟ در ابتدا استاد عزیز و برادر گرامی آقای سلیمانی عزیز، سلام من را به تک تک همکاران عزیز برسونید و از همه شما عزیزان همینجا حلالیت می‌طلبم و امیدوارم که همه شما را منو حلال کنید تا اینکه بشود حج صحیح و صالح امسال ادا کنید انشاءالله. و از برنامه شما از تمام بینندگان عزیز، کسانی که صدای من را میشنوند، کسانی که حقی بر ما دارند، هم ما را حلال کنید. حقیقتش ما روز جمعه صبح از مدینه منوره از مسجد شجره حرکت کردیم. بله. و اومدیم به طرف مکه. الحمدلله این مسیر خلوت بود و چندان شلوغی احساس نکردیم. بعد از نماز ظهر جمعه شروع کردیم به مناسک عمره. در عکس سالهای قبل حرم خلوت بود و چندان شلوغی احساس نکردیم و به راحتی توانستیم که سعی و طواف انجام بدیم. الحمدلله. چه موقع منتقل شدید به مشعر مقدس منا؟ بعد از نماز عصر، با وجودی که جمعیت زیادی اطراف کعبه وجود داشت، ولی تعجب همه رو برانگیخته بود که به راحتی این جمعیت زیاد دارن با سرعت طواف میکنن و این هم نشانه خوشحالی مردم بود از این مراسم. الان اکثر حاجی‌ها وارد منا شدن. بله.
و شاید درصد خیلی کمی مونده باشن که به تأخیر افتاده باشن. اکثر حجاج الان در چادرهاشون مستقر شدن برای اینکه امشب در مینا استراحتی داشته باشن تا بتوانند خود را آماده کنند برای محشر جدید در سرزمین عرفه. بیاری الله متعال. شما خودتون چه موقع وارد محشر مقدس منا شدید؟ حرکت به سوی منا از دیشب شروع شده. خیلی از کاروان‌ها دیشب اومدن و خیلی از کاروان‌ها هم امروز صبح تازه خودشون رو رسوندن و همین اینک هم چند اتوبوس از کنارم رد شد، حامل حجاج بود که به منا آورده بود. شما استاد محمد حسین خلف عزیز چندمین حج شماست؟ نمیدونم، شاید هفتمین. ماشاءالله انقدر زیاد حج کردید که حسابش هم از دست شما خارج شده، هفتمین بار. ماشاءالله. الله متعال ان شاءالله بر توفیقات شما بیفزاید و ان شاءالله ما و بینندگان عزیز هم که من که یک بار حج کردم، حضرت مولانا شما چند بار حج کردید؟ نشمردم ولی نشمردید. ماشاءالله ما حضرت مولانا زیاد هستن. امیدواریم که ان شاءالله ما هم به مانند شما بتونیم که ان شاءالله به این ارقام برسیم و همین بینندگان عزیزی که نصیبشون نشده حتما نصیبشون بشه. ما ان شاءالله در فرصت‌های پیش رو حتما باز مزاحم اوقات شما خواهیم شد و از صحبت‌های شما استفاده خواهیم کرد. من تشکر می‌کنم از حضور شما و بعد از اذان مغرب نماز مغرب می‌کنید. ان شاءالله در فردا در روز عرفه و روزهای پیش رو ان شاءالله حتما باز از صحبت‌های شما استفاده خواهیم کرد. من پیشاپیش از شما و همه عزیزانی که همراه شما هستن تقاضای دعا دارم برای خودمون، همکاران و برای همه بینندگان عزیز. سلامت باشید. الله یار و نگهدار شما. از اونجایی که وقت اذان مغرب در مکه مکرمه و مشاعر مقدسه فرا رسیده، با برادر عزیز محمد حسین خلف ما خداحافظی میکنیم و برمیگردیم به استودیو. امیدواریم که انشاءالله این احساساتی که عزیزان دارن رو همه ما و همه بینندگان عزیز تجربه بکنن. ماشاءالله استاد احمدپور هفتمین حجش بود و به هر حال ذلک فضل الله یؤتیه من یشاء، این فضل الله تعالی است به هر کسی که بخواد عطا میکنه. برمیگردیم خدمت حضرت مولانا. حضرت مولانا درباره ابراهیم علیه السلام که این حال و هوا به هر حال همه به نحوی راه ابراهیم علیه السلام است و آغاز این مشاعر مقدسه، آغاز این فضای عظیم، آغاز این احساس و این عواطف همه برمیگرده باز به اون پدر بزرگوارمون، اون انسان عظیم. چه صفت دیگری بارزتره در باره ابراهیم علیه السلام برای شناخت بیشتریشون؟ همون گونه که قبلا هم عرض کردم خدمت شما، در میان امت ابراهیمی و دعوت ابراهیمی و دعوت رسول الله صلی الله علیه و سلم و اسلامی که رسول الله صلی الله علیه و سلم به ما معرفی کردن، یک رابطه بسیار تنگاتنگ و نزدیکی وجود داره که قبلا عرض کردم تقریبا شبیه به هم هستند با تفاوت بسیار جزئی و اندکی. و حتی رسول الله صلی الله علیه و سلم بنابر روایتی که حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها نقل می‌کنند از ایشان، رسول گرامی اسلام صلی الله علیه و سلم فرمودند انی ارسلت بحنیفیت سمحه، من مبعوث شدم برای حنیفیتی که سمح هست، بزرگوار هست، یا اینکه ساده و آسان هست، فراگیر خواهد شد برای همه. و این حنیفیت به معنی در واقع یکسویی هست که انسان از همه چیز خود را قطع بکند، ببرد و مایل بشود به طرف توحید، متوجه بشود، با تمام وجودش بازگردد به طرف توحید و یکتاپرستی الله متعال. حنیف و خود حنف به معنی مایل شدن هست، به معنی میل و در واقع انحراف هستی که به سوی یک چیزی باشند. و حتی در زبان عربی وقتی که به کسی احنف گفته می شود، یک از صفاتی است که برای مردان به کار می رود یا همچنین زنان، احنف به اون کسی گفته می شود که دو تا قدم پاش به طرف همدیگر مایل هست، یعنی کج هست به طرف همدیگر، در واقع انگشتان پاش انحنا داره به طرف همدیگر
دیگر بین احنف گفته میشه. حتی در مورد احنف ابن قیس است اگر اشتباه نکنم، مادرش به همسن و سالاش میگفت که اگر احنف پاهایش کج نمی بود، یعنی به طرف هم دیگه این میل و در واقع تمایل رو نداشت، از همه شما بیشتر بود، اما شاید به خاطر این مشکلش میتونه از شما یک کمی شاید که عقب مونده باشه. به هر صورت حنیفیت یعنی پشت سر گذاشتن تمام مظاهر شرک و بت پرستی و دوگانه پرستی و مایل شدن، حرکت کردن و متوجه شدن به طرف الله متعال. این حنیفیتی که رسول الله صلی الله علیه وسلم میفرماند من مبعوث شدم که حنیفیت را بیارم و در واقع تکمیلش بکنم، این یکی از صفات حضرت ابراهیم علیه السلام، بلکه بارزترین صفت حضرت ابراهیم علیه السلام هست که در چندین آیه الله متعال این ویژگی ایشان رو در واقع ذکر کرده. و همان گونه که ما میدونیم انبیاء الهی متفاوت بودند و هر یکی در فضایلشون و مقاماتی که الله متعال به اونها عنایت فرموده، تلک الرسول فضلنا بعضهم علی بعض، که بسیاری از پیامبران را ما برخی از اونها رو بر برخی دیگر فضیلت و برتری داریم. این صفت حنیفیت یکی از صفاتی هست که الله متعال در چندین جا اینو برای حضرت ابراهیم علیه السلام به کار برده، یعنی این که ابراهیم علیه السلام امام الحنفا هست، پیشوای یکتاپرستان و موحدان هست. بگونه پیشوا هست که گویا که یک ملت هست. خود حضرت ابراهیم علیه السلام به عنوان یک امت هست، زیرا که تمام امت یکتاپرست و موحدان همه ایشون با تمام مظاهر توحید و با تمام علامت‌های توحید تبلور حاصل می‌کند و ظهورش در حضرت ابراهیم علیه السلام هست که ایشان برای نخستین بار نمادهای توحید رو در واقع نهادینه کردند. الله متعال می‌فرماید ان ابراهیم کان امة قانتا لله حنیفا. ابراهیم علیه السلام یک امت مطیع پروردگار و حنیف بود، یعنی بیزار از شرک و متمایل به توحید بود، که یعنی شرک رو همه رو پشت سر گذاشته بود. این تعبیر حنیفیت که برای حضرت ابراهیم علیه السلام در قرآن به کار برده شده بسیار جالب هست. در آیات متعددی الله متعال این حنیفیت رو آورده، حنفا یا حنیف رو آورده، و بعد از آن یا قبل از آن خود الله متعال تفسیر کرده که حنیفیت یعنی چی. ابراهیم حنیف هست، یک سو هست، از چه چیزی خودش رو بریده، به چه چیزی خودش رو وصل کرده، این رو خود الله متعال در خود همین آیات در واقع به کار برده. ان ابراهیم کان امة قانتا لله حنیفا ولم یکن من المشرکین. از مشرکین نبوده، یعنی آن کسانی که مشرک هستند الله یک درصدی هم مشرک شرک داشته باشند، اونها در واقع همه وجود با همه جانبه خود رو در واقع به طرف الله متعال نسپردند، موحد واقعی در واقع نیستند. ابراهیم علیه السلام حنیف بود، چرا؟ زیرا که خودش رو از شرک در واقع برده بود. یا زمانی که یهود و نصارا هر کدام می اومدند و ادعا می کردند که ما پیرو ملت ابراهیم هستیم، ابراهیم یهودی بوده یا ابراهیم نصرانی و مسیحی بوده، الله متعال در چندین مورد از ابراهیم علیه السلام دفاع می کند که نه، ابراهیم علیه السلام نه یهودی بوده و نه نصرانی بوده. حتی قبل از این که یهودیتی مطرح بشود، نصرانیتی مطرح بشود، عیسی موسی به دنیا بیاد، حضرت ابراهیم علیه السلام قبل از تمام این مورد بوده. ما کان ابراهیم یهودی ولا نصرانی ولکن کان حنیفا مسلما. ابراهیم نه یهودی بود نه نصرانی بود، هیچ ارتباطی به شما نداره. این ادعاهایی که شما دارید ادعاهای پوچی هست، باطلی هست. ابراهیم حنیف بود و مسلمان بود، یکسو بود، تسلیم شده پروردگار بود. و در ادامه میفرماد و ما کان من المشرکین، از مشرکان در واقع نبود. اون کسانی که به نام در واقع اسلام، به نام یهودیت، به نام نصرانیت مرتکب شرک شدند، اونها یا حتی به نام اسلام شرک‌هایی رو در واقع انجام میدن، هیچ گونه حقی ندارند که خود را به حضرت ابراهیم علیه السلام منتسب بکنند. و قالوا كونوا هودا و نصارا تهتدوا. هر کسی دعوت میداد به طرف دین خودشون، یهودی باشید یا نصرانی باشید، اون وقت شما بر صراط مستقیم هستید، شما به عنوان کسانی که راه الله الله شمرده میشید، ما میتونیم شما رو قبول
بکنید، در صورتی که یهودی باشید یا نصرانی بودید. رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرمایند قل بل ملت ابراهیم حنیفا، من پیرو ملت و آیین در واقع ابراهیم هستند که ایشان حنیف بودند و در واقع مسلمان بودند و ما کان من المشرکین. باز هم تاکید میکند که حضرت ابراهیم علیه السلام در واقع از مشرکان نبوده و همان گونه که رسول الله صلی الله علیه و سلم قبلا عرض کردند که فرمودند با انی ارسلت بحنیفیه سمحه، من مبعوث هستم به یک دینی که دین یکسو هست، یعنی با همه وجود به طرف توحید داریم حرکت میکنیم. میبینیم که الله متعال در قرآن کریم حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم را دستور میدهد که به طرف حضرت ابراهیم علیه السلام اقتدا بکند. به حضرت ابراهیم قل اننی هدانی ربی الی صراط مستقیم دینا قیما ملت ابراهیم حنیفا، الله متعال مرا به یک دین استوار و آیین محکمی در واقع هدایت کرده که دین ابراهیم هست که حنیفیت هست و ما کان من المشرکین که ایشون از مشرکان در واقع نبودن. و بهترین دین را، بهترین آیین را باز هم الله متعال دین حنیفیت، دینی که تمام مظاهر توحید را دارد و از تمام مظاهر و گونه‌های شرک در واقع بیزار هست، این دین را دین حضرت ابراهیم علیه السلام در واقع معرفی می‌فرمایند و من احسن دینا ممن اسلم وجهه لله و هو محسن. چه کسی میتواند که دین بهتری را داشته باشد، آیین بهتری را داشته باشد و نمادهای عبادت و دینداری بهتری را داشته باشد از کسی که با تمام وجود رخ به طرف الله متعال بگرداند و هو محسن، با اینکه در کنار این که اخلاص داشته باشد، یعنی با تمام وجود به طرف الله متعال در واقع روی آورده باشد و تبع ملت ابراهیم حنیفا که پیرو دین حنیفی ابراهیم باشد که با تمام مظاهر شرک در واقع و تمام نمادهای شرکیشون مبارزه کردند و نمادهای توحید را جایگزین نمادهای شرکی در واقع کردند. حضرت مولانا در 3-4 دقیقه که فرصت داریم در تمامی آنچه که شما اشاره فرمودید، بحث حنفیت ابراهیم علیه السلام، بحث شرک، وقتی که میایم توی بحث دعوت عملی ابراهیم علیه السلام هم که فرمودید مبارزه با شرک و بت پرستی و نمادهایی که در مقابل الله تعالی قرار داده شده و همچنین وقتی که ما میایم در مقام ابراهیم و جای قدمشون پا میگذاریم در کنار کعبه، میبینیم که در حج هم یک موضوع بسیار پررنگه و موضوع بحث پرهیز از شرک و خود شعار حج لبیک اللهم لبیک، خود تمام آنچه که در حج اتفاق میفته و در کل پیروان ابراهیم علیه السلام در قرآن کریم وقتی که معرفی میکنه ها رو مشاهده میشه، موضوع بحث شرک و پرهیز از شرک. چرا انقدر این موضوع مهمه و چرا انقدر این موضوع تبارز پیدا میکنه در حج، در نماز، در اکثر عبادت های ما و در تمام جز زندگی ما اینقدر پررنگ این موضوع روش تکیه میشه، روش چرا توش انقدر تاکید میشه؟ زیرا که هدف آفرینش و هدف خلقت آسمان و زمین و تمام موجودات در واقع تطبیق عملی توحید الله متعال هست که عبادت صرفاً و فقط باید با تمام گونه‌هایش برای الله متعال در واقع انجام بگیرد و هیچ گونه عبادتی و خضوع و خشوعی در مقابل غیر الله نباید صورت بگیرد. و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، یا به تعبیر و تفسیر حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما الا لیوحدون، تا اینکه موحد باشند و خود عبادت و با تمامی گونه ها و مظاهرش در واقع نشان از توحید و یکتاپرستی دارد. و الله متعال اون کسانی را که موحد هستند، یکتاپرست هستند، آنها می توانند که به مقام قرب الله متعال در واقع نائل بشوند. کسی که مشرک هست خودش با دست خودش در واقع دارد خود را از الله متعال دور میکند، خودش را در مهلکه انداخته که به هیچ عنوان الله متعال بدون توبه اون را در واقع از نمیپذیرد و نمیبخشد. و کسانی را که بر نقش قدم حضرت ابراهیم علیه السلام در واقع گام برمیدارند، این همه تاکید شده که توحید را داشته باشید از همان زمانی که احرام در واقع بسته می شود، با لباس یک رنگی و یک مدلی همه در واقع ظاهر می شوند، با همون جملات اصلی. اولین جمله
هایی که بر زبان میارند، لبیک گفتن و تا آخرین اعمالی رو که در حج در واقع انجام میدهد، تمام اینها نشانگر توحید و یکتاپرستی الله متعال هست. مسیر توحید و نهایت و فرجام توحید میرسد به تقرب به الله متعال. این آیه رو که عرض کردم که الله متعال در مورد حضرت ابراهیم علیه السلام میفرمایند و ملت ابراهیمی را، آیین ابراهیم را بهترین آیین در واقع معرفی کردند و من احسن دینا ممن اسلم وجهه لله و هو محسن و اتبع ملت ابراهیم حنیفا. کسانی که پیرو ملت ابراهیمی باشند. در ادامه الله متعال میفرماد و اتخذ الله ابراهیم خلیلا، که الله متعال ابراهیم را به مقام خلت رساند. خلیل الله متعال هست و مقام خلیل بودن و خود این معنی خلت و خلیل بودن یعنی بالاترین درجه محبت هست، بالاترین درجه دوستی هست. علتش چی هست؟ علتش همون اعمالی هست که حضرت ابراهیم علیه السلام انجام دادن که بیشتر از همه موحد بودن، بیشتر از همه در راستای توحید در واقع فعالیت هایی رو انجام دادن. هر کسی که مسیر توحید رو در پیش بگیرد، بر نقش قدم حضرت ابراهیم علیه السلام حرکت بکند، از غیر الله و تمام نمادهای شرک اعلام براءت بکند و با تمام وجود به طرف الله متعال متوجه بشود، این به بالاترین مقامهایی که برای یک انسان ممکن است که برسد انشالله خواهد رسید. هر کسی به اندازه مقام و جایگاهی که در باب توحید دارد، در باب یکتاپرستی دارد و به هر میزان که انسان از شرک و بتپرستی و مظاهرش دور باشد، به همان میزان به الله متعال در واقع نزدیک هست. و همین مقام خلتی رو که حضرت ابراهیم علیه السلام داشتند، همین مقام هم نصیب رسول الله صلی الله علیه وسلم بود. اون گونه که ایشان فرمودند که من اعلام براءت میکنم که من خلیلی رو در واقع داشته باشند، منتها اگر من ولو کنت متخذا من امتی خلیلا لاتخذت ابابکر خلیلا، اگر قرار بود من خلیلی داشته باشم غیر از الله، در درجه دوم حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه بود و فرمودند که صاحب شما یعنی رفیق شما، که اشاره به خود رسول الله صلی الله علیه وسلم است، اون خلیل الله است. من خلیل الله هستم و الله متعال بیشتر از همه شما در واقع دوست دارم. و حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه گرچه من بالاترین درجه محبت را دارم، اما درجه محبت من با الله متعال و قربم به الله متعال بالاترین درجه هست. و این صفت ویژه‌ای هست که الله متعال برای حضرت ابراهیم علیه السلام در قرآن ثابت کردند و برای رسول الله صلی الله علیه وسلم هم در احادیث ایشان ثابت است. تشکر میکنم حضرت مولانا از صحبت‌های گرانقدر شما استفاده فرمودیم. همچنین از همه شما عزیزان تشکر میکنم که تا این لحظه بیننده بخش اول برنامه رکن پنجم امروز بودید. برنامه ادامه خواهد داشت و بعد از میان برنامه انشاءالله جناب استاد محمد نواز صیقل عزیز و جناب دکتر نور محمد عمرا برنامه را ادامه خواهند داد. همچنان برنامه بخش دومش بعد از میان برنامه شروع خواهد شد. باز من تاکید میکنم عزیزان حتما ویژه برنامه‌های ما در روز عرفه بعد از نماز صبح تا عشای مسجد الحرام مدت 14 ساعت در روز عرفه انشاءالله بیننده برنامه‌های خودتون خواهید بود و همچنین در روز عید بعد از نماز صبح عید و انشاءالله مسیر رو به همراه شما و حجاج بیت الله الحرام ادامه خواهیم داد. من به همراه حضرت مولانا از حضور شما مرخص میشیم. بعد از میان برنامه دوستان انشاءالله ادامه برنامه رو در خدمت شما عزیزان خواهند بود. الله یار و نگهدار شما. تشکر می‌کنم. جزاکم الله خیر. سرت والشوق طريقي جئت من فج عميق إن من أركان ديني حجة البيت العتيق سرت والشوق طريقي جئت من فج عميق إن من أركان ديني حجة البيت العتيق جئت للبيت الحرام لألبي في الزحام ويطوف القلب حبا بين ركن ومقام جئت مشتاقا ألبي قاصدا إياك ربي أنت غفار وإن يرتجي غفران ذنبي قد تركت الأهل خلفي جزت بحرا وفلا لا يساوي الكون عندي وقفة
في عرفات. جئتها حبا وفرضا أطهر البلدان أرضا فعسى الرحمن عني فجر يوم النحر يرضى. جئتها حبا وفرضا أطهر البلدان أرضا فعسى الرحمن عني فجر يوم النحر يرضى. عجما جاءوا وعربا ركبوا بحرا وجوا ليس بين الناس فرق أبدا إلا بتقوى. عجما جاءوا وعربا ركبوا بحرا وجوا ليس بين الناس فرق أبدا إلا بتقوى. جئت مشتاقا ألبي قاصدا إياك ربي أنت غفار وإني أرتجي غفران. سرت والشوق طريقي جئت من فج عميق إن من أركان ديني حجة البيت العتيق. سرت والشوق طريقي جئت من فج عميق إن من أركان ديني حجة البيت العتيق. سرت والشوق طريقي جئت من فج عميق إن من أركان ديني حجة البيت العتيق. سرت والشوق طريقي جئت من فج عميق إن من أركان ديني حجة البيت العتيق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين وصلى الله وسلم على سيد الأولين والآخرين محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شریک لک. بینندگان عزیز و گرامی در هر کجایی که هستید و در این لحظات دارید تصاویر ما را به صورت مستقیم و زنده مشاهده میکنید، خدمت یکایک شما عزیزان و بزرگواران عرض سلام و ادب و خسته نباشید دارم و امیدوارم که بتانیم امروز اولین گامی که حجاج به سوی مناسک حج میبردارند را به طور مستقیم و زنده به خانه های شما عزیزان منتقل کنیم. من قبل از همه چیز از جناب استاد سلیمانی عزیز و جناب مولانا عبدالقدوس بزرگوار که لحظات پیش در خدمت شما بودند و پیرامون یکی از موضوعات دیگر برنامه رکن پنجم ویژه برنامه حج صحبت کردن، از ایشان جهان سپاس و امتنان دارم و همچنین از کارگردانای عزیز و از دوستایی که در اتاق کنترل هستند و زحمات بی حد را متحمل میشن، از اونها هم جهان سپاس و امتنان دارم. به اجازه شما خدمت جناب دکتر نور محمد عمرا که در استودیو با من حضور دارن هم خدمتشان عرض سلام و ادب و خسته نباشید و خوش آمدید دارم. جناب دکتر خوش آمدین. خیلی خیلی ممنون. بنده هم عرض ادب و سلام و احترام دارم، هم خدمت شما و هم خدمت عزیزان کنترل و دستاندرکاران شبکه‌ای که این روزها واقعاً زحمت‌های فراوانی رو متحمل میشن که انشالله خداوند متعال همه این اجر و همه این زحمت‌هاشون رو پذیرا باشه. همچنین عرض ادب و سلام و احترام دارم خدمت شما بینندگان عزیز، شمایی که شیفته حج هستید، شمایی که پیک حاجیانتون را به عنوان پیک به دربار الهی فرستادید، انشاءالله که در اجر و ثواب همراه حاجیان باشید و امید است که انشاءالله بتونیم امروز و روزهای آتی این روزهای بزرگ رو قدر بدانیم، به خصوص فردا که روز عرفه است و روزه عرفه رو از یاد نبریم تا از اجر بیکران اون یک اجر به اصطلاح که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم اشاره داشتند، غفران سال گذشته و مغفرت سال آتی رو به دست بیاریم. در خدمت شما عزیزان هستیم و در خدمت استاد بزرگوار سقل عزیز. تشکر جناب دکتر. ما فراموش نکنم که از دو مهمان عزیز و گرامی که استاد انصاری عزیز، استاد محمد انصاری مدیر محترم شبکه جهانی وصال که لحظات پیش با جناب استاد سلیمانی از منا صحبت می‌کردند و
از فضای منا و از اجوای روحانی و ملکوتی منا به شما عزیزان و به ما معلومات ارائه کردن از جناب استاد تشکری میکنم و همچنین از مهمان دیگر از استاد محمد حسین خلف که یکی از مهمانان دیگری بودند که در قسمت اول ویژه برنامه حج رکن پنجم از منا صحبت میکردن. از اونها هم تشکری میکنم. خب عزیزان گرامی، اخیراً بعد از تقریباً گذشت 12 روز از آغاز ویژه برنامه حج رکن پنجم، یعنی دقیقاً ما از روز 25 ماه ذوالقعده ویژه برنامه حج رکن پنجم را آغاز کردیم و امروز در 8مین روز ماه مبارک ذوالقعده هستیم، یعنی دقیقاً 12 روز از آغاز شروع ویژه برنامه حج میگذره و با گام‌های البته استوار و آهسته و پیوسته اینک رسیدیم به روز 8، روز آغاز مراسم حج. امروز صبح حجاج گرامی گروه و دسته به سمت وادی منا رفتن تا روز ترویه را و شب را برای استعداد و آمادگی برای روز بعدی، روز عرفه، در منا سپری کنند. تعداد صبح امروز به سمت منا رفتند و تعداد هم بعد از ظهر و بعد از عصر و همچنین کاروان‌های حجاج به سمت منا در این لحظات در حال رفت آمد هستند. ای کاش که ما و شما عزیزها هم همراه دسته های مهمانان حضرت رحمان حجاج بیت الله الحرام می بودیم و به سمت منا حرکت می کردیم. مهمانای برنامه های گذشته حدیث گوهربار رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بارها تکرار کردند و با ما و شما هم این مژده را دادند که حسب نیت ما معامله میشیم و انشالله در اجر و پاداش با حجاج گرامی بیت الله الحرام شریک خواهیم بود. اینک طوری که عرض کردم حجاج در این لحظات در وادی منا هستند تا امشب را در مشعر منا سپری کنند و فردا صبح به سمت صحرای عرفات رکن بزرگ حج حرکت کنند. خب دوستان گرامی، با موضوع امت ابراهیم علیه السلام همچنان در خدمت شما هستیم همراه با جناب دکتر عمرای عزیز. و اما اگر قبل از اینکه با دکتر آغاز کنم، اگر مهمانایی که در منا هستند اگر اونا وصل هستند ما اونا را بگیرم. دوست عزیز در اتاق کنترل اگر مهمانا پشت خط هستند و وصل هستند ما ابتدا صحبت با مهمانا شروع کنم. خب وصل نیستن، ما برمیگردم به استودیو خدمت جناب دکتر نور محمد عمرا. دکتر گرامی، امروز فکر کنم در ما شما در منا نیستیم و با جمع حاجی‌ها حضور فیزیکی البته نداریم اما حضور قلبی داریم. بحث ما بحث ملت ابراهیم است. جناب دکتر، چرا امت ابراهیم یا ملت ابراهیم؟ بسم الله الرحمن الرحیم. الحمدلله و صلاة و سلام علی حبیبنا و مولانا رسول الله و علی آله و صحبه و من والا. حقیقتش ملت ابراهیم و ملت محمد صلی الله علیه و سلم تسلیما کثیرا دو واژه مترادف هستند. ما صبحگاه وقتی که از خواب بیدار شدیم امروز مثل هر روز دیگه دعای رسول اکرم صلی الله علیه و سلم رو بر زبان جاری کردیم که اصبحنا علی فطرت الاسلام و علی کلمت الاخلاص و علی دین نبینا محمد صلی الله علیه و سلم و علی ملت ابینا ابراهیم حنیفا و ما کان من المشرکین. از خداوند سپاس عرض ادب کردیم در مقابل پروردگارمون که به ما یک زندگی نوینی بخشید و این زندگی نوین بر فطرت اسلام هست، بر کلمه توحید و ایمان هست و بر دین محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم و بر ملت ابراهیم. پس ما استمرار دعوت سیدنا ابراهیم علیه السلام هستیم. در بعد از ظهر هر روز باز همین دعا رو تکرار میکنیم و از خداوند سپاس و تقدیر میکنیم که باز به ما زندگی بخشید بر فطرت اسلام و دین
نبی الله محمد صلی الله علیه وسلم و ملت ابراهیم. در طول روز نمازهایی که میخونیم، در هر تشهدی که میایستیم میگیم چی؟ اللهم صل علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراهیم و علی آل ابراهیم انک حمید مجید. خدایا بار الله درود و صلوات بفرست، برکت بفرست بر محمد و آل محمد آنچنان که بر ابراهیم و آل ابراهیم فرستادی. پس جناب دکتر، نام حضرت ابراهیم علیه السلام با دین اسلام، با توحید و با یکتاپرستی پیوند ناگسستنی دارد و با دین اسلام با امت محمد صلی الله علیه و سلم گره خورده. چنانچه شما اشاره کردین، ما وقتی از صبح بیدار میشیم باید ذکر نام ابراهیم در دعای ما شود و همچنین وقت در قعده اخیر هر نماز می نشینیم باید اللهم صل علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراهیم و علی آل ابراهیم فی العالمین انک حمید مجید. باز هم باید نام حضرت ابراهیم را بر زبان ما جاری کنیم و به همین قسم امروز ما در روزهای موسم حج امسال قرار داریم و حج خودش نماد یکتاپرستی و نماد توحید و نماد اتحاد و همبستگی مسلمانان است و باز هم میبینیم که نام حضرت ابراهیم علیه السلام و فرزند برومندشان اسماعیل علیه السلام با خانه کعبه، با گرامی ترین خانه روی زمین گره خورده و نام مادر حضرت اسماعیل علیه السلام ساره باز هم ببخشید در قضیه به اصطلاح حضرت ابراهیم و رسول الله صلی الله علیه و سلم ما یک دین داریم و یک ملت. دین از آن حضرت رسول صلی الله علیه و سلم هست که یک اتباع و یک منشی هست که ما بر اون میریم. یک برنامه زندگی و برنامه عملی که ما به اصطلاح اداش میکنیم این ملت هست. بله. الان حاجی‌ها که رفتند در حج هستند بر ملت ابراهیم قدم میزنند، به این معنا که تمام حج از ابتداش تا انتهاش ابراهیم است و خانواده ابراهیم با آل ابراهیم. یک عمل فیزیکی، یک کار هست، یک منشی هست که ابراهیم بر اون حرکت کرده. نه تنها ما مؤمنان موظف هستیم که بر اون منش بریم، حتی بر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم خداوند متعال وحی چی کرد؟ ثم اوحینا الیک ان اتبع ملت ابراهیم حنیفا. ما به تو دستور میدیم، وحی میکنیم که تو پیرو کی باش؟ ابراهیمی که حنیف بود و ما کان من المشرکین و ابراهیم که از شرک بدور بود. بعد از اون این ابراهیم و اتباع ابراهیم و مدرسه ابراهیم و ملت ابراهیم برای ما یک الگو قرار داده شد. و قد کان لکم اسوة حسنة فی ابراهیم والذین معه. ابراهیم و اون پیروان ابراهیم اینها ملاک هستند، اینها مدرسه هستند، اینها یک نمادی هستند که برای شما به عنوان اسوه انتخاب شد تا شما با مثل اونها حرکت کنید و چون اونها بگید و چون اونها انجام بدید. اذ قالوا لقومهم انا براء منکم و مما تعبدون من دون الله. همونطور که اونها به قومشون به کفر گفتند که ما از تو بیزاریم و با تو به جنگ آمدیم و بین ما و شما کفر هیچ گونه صفتی نیست، هیچ گونه تلاقی نیست، هیچ گونه ارتباطی نیست. تو ای محمد و اتباع محمد و ای ملت ابراهیم، شما همه این مدرسه ابراهیمی است. در حج که ما میاییم، حاجی ها که رفتن به حج، الان کلن حاجی گام میذاره قدم به قدم بر روی پای حضرت ابراهیم، گام به گام در پی حضرت ابراهیم و حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم که فرزند ابراهیم هست و دین اسلام رو به عنوان دین کامل بعد از ابراهیم علیه السلام به عنوان کمال به بشریت تقدیم میکنه و ملت ابراهیم رو نمادش هست، سخنگوی ملت ابراهیم هست. الان ما گام به گام همراه با رسول الله صلی الله علیه و سلم حاجی ها حرکت میکنند، همگام با کل انبیایی که بعد از ابراهیم اومدن. حاجی ها الان دارن گام روی پای اونها میزنن. جناب دکتر عمرای عزیز، به ذکر گام به گام شما اگر اجازه بدیم، به اجازه شما و به اجازه بیننده های عزیز و گرامی، یکی از مهمانان گرامی که دارند گام اول را
در مناسک حج میگذارند و در وادی منا قرار دارند. جناب مولانا صاحب مجیب الرحمن انصاری هستند که فعلا در منا قرار دارند. ابتدا یک کلیپی از جناب مولانا صاحب را با هم میبینیم، بعدش انشاءالله مولانا صاحب با ما وصل خواهند بود و با ایشان پیرامون فضای ملکوتی منا صحبت خواهیم کرد. کلیپ را میبینیم و برمیگردیم. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وأبلغ الناس بالحق رجالا وعلى الرضوان كل فج كبير صدق الله العظيم. قال الرسول صلى الله عليه وسلم حج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. صدق النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. خدمت همه امت اسلامی، خواهران و برادران، خصوصا همه بینندگان عزیز و گرامی شبکه جهانی و صالحات، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. در این لحظه که شما ما را مشاهده میکنید با جمع عزیزان و بزرگوارانی که قرار داریم، ما در خیمه های منا هستیم با بزرگوارانی که عزیزانی که از کشور آلمان تشریف آوردند و به رهبری برادر عزیز ما و با مسئولیت برادر عزیز ما جناب حضرت حاجی قاضی صاحب محمد حسینیان و دیگر سایر دوستان و بزرگانی که در اینجا هستند. خواستیم که شما خواهران و برادرانی که الان در اروپا، در آمریکا، در آسیا، در هر گوشه از نقطه جهان در این لحظه ما را مشاهده می‌کنید، شما را در این کاروان ابراهیمی شما را هم ما همراه خود داشته باشیم و شما هم با این اجر و ثواب و اینها شریک باشید. همه ما با جمع دوستا از نماز ظهر که خواندیم الحمدلله، نماز ظهر و نماز عصر و نماز مغرب و نماز عشا و نماز صبح، 5 نماز در منا سنت هست که فردا طرف عرفات میریم و ذکر و ورد و زبان این حجاج عزیز ما لبیک هست. میخوایم شما بینندگان عزیز و گرامی به این اجر و ثواب هم شریک بسازیم و شما هم در خانه های خود که نشسته هستید در عالم معنوی با این کاروان همراه باشید. لبیک اللهم لبیک، لبیک اللهم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لا شريك لك. امیدواریم که الله سبحانه و تعالی این لبیکی که این عزیزان در این قدمگاه ابراهیم علیه السلام به زبان آوردن، شما خواهران و شما برادرانی که در خانه های خود در هر نقطه از دنیا نشسته هستید و قرار دارید، الله سبحانه و تعالی شما را با این کاروان سهیم بسازه به اجر و ثواب و برای حجاج عزیز و گرامی ما حج مقبول و مبرور عنایت بفرمایه. پروردگار عالم این سرزمین ما. خوب بینندگان عزیز و گرامی، شما گوشه از صحبت‌های حضرت مولانا مجیب الرحمن انصاری را میشنیدین و تصاویر هم مشاهده میکردین. این تصاویری که شما دیدین تقریبا 20 دقیقه یا نیم ساعت از آن نمیگذره جناب حضرت مولانا مجیب الرحمن انصاری در میان جمع از حجاج گرامی در وادی منا صحبت میکردن. فکر کنم جناب مولانا صاحب مجیب الرحمن انصاری با ما وصل هستند و روی خط هستند. جناب مولانا صاحب بزرگوار، اگر صدای مرا میشنوین، من خدمت شما از طرف خودم و از طرف بیننده های عزیز و گرامی و از طرف جناب دکتر عمرای عزیز عرض سلام و ادب و خسته نباشید دارم و مبارک میگم براتون. تشکر. بسم الله الرحمن الرحیم. خدمت جناب استاد بزرگوار، استاد عزیز جناب استاد پیغل صاحب و خدمت جناب استاد بزرگوار جناب دکتر صاحب عمرای عزیز و گرامی و خدمت همه بینندگان شبکه جهانی و صالحات عرض ادب و سلام و احترام دارم. الله سبحانه و تعالی این سفر مبارک را و این سرزمین مبارک نصیب شما عزیزان و نصیب همه بینندگان عزیز و گرامی شبکه جهانی و صالحات بگردانه. در خدمت شما هستم جناب استاد بزرگوار. آمین جناب مولانا صاحب. البته ما و شاید عده زیادی از دوستان و حتی بیننده های عزیز و گرامی هم از شما
شاکی باشند که ما را تنها گذاشتین و خودتان به تنهایی خود رهسپار مکه مکرمه و مشاعر مقدسه شدین. اما میشه که از این شکایت ما بکاهیم در صورتی که شما به حق ما و به حق بیننده های عزیز و گرامی که بارها از شما خواهش دعا کردن دعا کنین و در این لحظات و فردا و پس فردا ما و بیننده های عزیز و گرامی را از دعایتان فراموش نکنین. جناب مولانا صاحب دعا می نماییم. سلامت باشین. خب جناب مولانا صاحب اگر میشه ما را در جریان اجوا و فضای منا قرار بدین که شما در کجا قرار دارین و وضعیت چگونه است و حجاج در چه شور و شوقی هستند؟ تشکر. ما در این لحظه حقیقتا و خوشبختانه در خیمه برادران عزیز و گرامی و مسلمان ما که از کشورهای اروپایی در این سرزمین قرار دارند، ما در جمع مسلمان ها و برادرانی که از کشورهای مختلف، یعنی مهاجرینی که از تمام دنیا در اروپا هستند، الان در خیمه که ما هستیم و در مکتب که ما هستیم، برادران از عراق، برادران از افغانستان، برادران از فلسطین، برادران از کشورهای اروپایی و از کشورهای مختلف، عرب و عجم و حقیقتا یعنی میتونیم نمونه امان اخوت و محبت و صمیمیت و اخوت اسلامی ما در این خیمه از تمام زبانهای مختلف، نژادهای مختلف و از اماکن مختلف در این خیمه. و چیزی که مهم، همه در خیمه ها با صداهای نازنین، همه طنین انداز با شعار واحد، با لباس واحد که همانا شعار لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمة لك والملک، همه هم صدا، همه اظهار عبودیت و بندگی خود را به پیشگاه الله سبحانه و تعالی دارند و لباس واحد. و حقیقتا در خیمه ها میبینیم زمزمه قرآن هست، خواهر و برادر دست به دعا، دست به نیایش، همه لحظه شماری میکنن که فردا اصل و اساس حج که رسول الله فرمودن الحج عرفه، حج عرفه هست. همه لحظه شماری میکنن که فردا در اون سرزمینی که نمایشگاه و نماد از میعادگاه هست انسانها را به یاد آخرت میاندازه، لحظه شماری میکنن که در سرزمین عرفات انشاءالله برن. و ما خوشبختانه نماز ظهر و عصر و الان قبلا نماز مغرب را ادا کردیم و یک نماز عشا و نماز صبح مونده که انشاءالله نماز عشا و نماز صبح در منا بخونیم، راهی سرزمین عرفات میشیم. خب جناب مولانا صاحب بزرگوار، واقعا در خیمه‌ای که شما هستین، در چادری که شما هستین، البته نمونه از صدها هزار خیمه و چادری است که در هر چادری نماد از وحدت و اخوت و همبستگی میان مسلمانان جهان در اونجا جلوه نمایی میکنه و در اونجا مجسم میشه. میخواستم بپرسم، چون جناب مولانا صاحب موضوع برنامه امروز ما امت ابراهیمی است، میخواستم بپرسم که بوی دعوت ابراهیمی را شما در منا چگونه احساس میکنین؟ جناب استاد بزرگوار، از لحظه که ما به منا داخل شدیم، الله سبحانه و تعالی عزیزانی که در این مکتب هستند جزای خیر عنایت بفرمایه. ما امروز کاملا دروسی که داشتیم پیرامون این بود که ما چگونه بتانیم رنگ و بوی ابراهیمی بگیریم و حقیقتا بحث از توحید، بحث از توکل، بحث از صبر و استقامت و حتی عزیزانی که از کشورهای اروپایی در اینجا به این سرزمین قدم گذاشتن، هر کدامشان چنان درس‌های از زندگی ابراهیم علیه السلام در اینجا آموختن که میگن ما وقتی لحظه قدم بگذاریم در اروپا باید خانواده ما خانواده ابراهیمی باشه و باید زندگی ما زندگی ابراهیمی باشه و باید ما رنگ و بوی ابراهیمی داشته باشیم.
و چیز واضح و مسلم است که وقتی انسان در اینجا قدم میگذارد، چی خواهر و چی برادر، طبعا بخوایم و نخواهیم به یاد ایثار ابراهیم، به یاد توکل ابراهیم، به یاد صبر و استقامت ابراهیم و به یاد او جان فدایی و جان نثاری ابراهیم و اسماعیل و هاجر و خانواده ابراهیم و اسماعیل و هاجر میافتیم و هر حاجی به این فکر و به این و او سیرت ابراهیم علیه السلام رنگ دیگری در موسم حج برای خود میگیره. درس‌هایی که حجاج از ابراهیم علیه السلام و خانواده ابراهیم علیه السلام به این 2 روز میگیرن، من مطمئنم اگر غیر از سرزمین منام و عرفات و مزدلفه و سرزمین مبارک و این مشاعر مقدسه، در هر نقطه از دنیا اگر ما ماها و روزها و سالها حتی پوانتونها برگزار کنیم ابراهیم را بشناسیم، همین قدر که به شناخت ابراهیم به این 2 روز مؤثر واقع میشه و هزارها سیمیناری که در دیگر کشورها برگزار بشه مؤثر نخواهد بود. به خاطری که حاجی ما وقت در مکه قدم میگذاره چشمش که به کعبه میفته به یاد ابراهیم، چون اعمار مجدد کعبه به دست ابراهیم بود. وقتی چشمش به مقام ابراهیم میفته باز هم به یاد ابراهیم، به صفا و مروه میره باز هم به یاد خانواده ابراهیم، به منا و عرفات و مزدلفه میره و به هر حال خصوصا در این لحظه که ما به منا هستیم، جایگاهی که ابراهیم علیه السلام آمد. به هر حال این چند روز کاملا بندگان الله سبحانه و تعالی که سالها میگفتن ما ملت از ابراهیم خلیل الله داریم، در اینجا میآیند اعمالنا اعمال ابراهیمی میشه، فکرشان فکر ابراهیمی میشه، توکل مسلمان ها توکل ابراهیمی میشه و ایثارشان ایثار ابراهیمی میشه. و باور کنیم جناب استاد بزرگوار، لحظه ای که ما از ابراهیم علیه السلام، از ایثار ابراهیم علیه السلام، از اون فداکاری ابراهیم علیه السلام با این دوستا وقت صحبت میکنیم، برادران اشک میریزن، خواهران اشک میریزن به یاد آن این ابرمردان تاریخی که در عرصه علم و زهد و تقوا و خدا ترسی در تمام عرصه ها خداوند ابراهیم را اسوه بیان میکنه. همه اینها به این فکر میفتن که در حقیقت ما غافل از چنین شخصیتی بودیم که امروز ما او را میشناسیم که او چقدر جان فدایی و جان نثاری و چقدر توکل و چقدر اخلاص در راه الله سبحانه و تعالی و حجاج عهد و پیمانی که با خدا میبندن اینه که همانطوری که ابراهیم بتها را شکست، پیروان ابراهیم باید او بتهایی که در سینه ها نهفته شده و او اشیایی که آمده و بالآخره پرده بین الله و بندگان خدا واقع شده، همه تصمیم میگیرن و اراده کردن با توبه نصوح و با عزم محکم و اراده متین تا اینکه در دنیا تا روزی که زنده باشن در هر گوشه از دنیا، چی در اروپا و چی در امریکا و چی در افریقا، در هر جایی که باشن باید ابراهیمی زندگی کنن. به هر حال تا کاملا تا به این لحظه جناب استاد بزرگوار در این خیمه‌ای که ما قرار داریم کاملا بحث ابراهیم، زندگی ابراهیم، ایثار و فداکاری ابراهیم برای حجاج درس داده شده، تدریس شده و همه عزم و اراده کردن که در دنیا ابراهیمی زندگی کنند. تشکر جناب مولانا صاحب بزرگوار. خوشا به حال شما و به حال حجاج گرامی و به حال همراهانتان که واقعا امروز برگشتین به عصر ابراهیم علیه السلام و دعوت و منهج و رویکرد ابراهیم علیه السلام را دوباره یاد دهانی کردین و امیدوار هستیم که این منهج ابراهیم علیه السلام در زندگی تک تک ما مسلمانان نمود پیدا بکنه. تشکر میکنم از شما جناب مولانا صاحب، اما باز هم یاد دهانی میکنم از طرف خودم و بیننده های عزیز و گرامی که ما را از دعای خیرتان فراموش نکنین و به امید صحبت های بعدیتان که انشالله وقتی وارد عرفات میشین باز هم خدمت شما خواهیم بود. تشکر منم از شما و از همه بینندگان عزیز و گرامی شبکه جانی مصالحت تشکری میکنم. امیدوارم که فردا انشالله که
روز عرفه هست و روز عرفات هست، باز هم بتانیم از طریق شبکه جانی و صالحه ما او معنویات و کیفیات و او سوز و گداز و عشق و محبت حجاج بتانیم از طریق شما و از طریق شبکه جانی و صالحه برای همه امت اسلامی انشالله برسانیم و انتقال بدیم. تشکر جناب مولانا شیخ بزرگوار. خب برمیگردیم به استودیو خدمت جناب دکتر عمرای عزیز. خب جناب دکتر، البته دعوت ابراهیم علیه السلام یک سلسله ویژگی ها و خصایص و مزایای خاصی داره. وقتی ما دائما ادعا میکنیم یا علاقمند هستیم که از جزء ملت ابراهیم باشیم و راه ابراهیم علیه السلام را تعقیب کنیم، باید از چی ویژگی های برخوردار باشیم؟ حضرت ابراهیم علیه السلام اونطوری که قرآن کریم اون رو معرفی میکنه یک کمال مطلق بشری هست که به اون دست یافته. خداوند متعال میفرماید ان ابراهیم کان امتا قانتا لله حنیفا ولم یک من المشرکین. ابراهیم یک امت هست، به تنهایی ابراهیم تمام ویژگی های یک امتی رو برخوردار هست. این ویژگی هایی که خداوند متعال دین رسول الله صلی الله علیه و سلم رو بر مبنا و بر اون برنامه‌ای که حضرت ابراهیم علیه السلام گذاشته بر اون برنامه میذاره و به پیامبرش وحی میکنه که ای پیامبر ثم اوحینا الیک ان اتبع ملت ابراهیم که ای پیغمبر ما شما بر منش و راه حضرت ابراهیم برو و هر کسی که هم بر راه منش حضرت ابراهیم نره اون انسانی هست که عقلش رو زیر پا گذاشته، اون انسانی هست که راه حماقت و راه نادانی و سفاهت رو انتخاب کرده. و من یرغب عن ملت ابراهیم الا من سفیه نفسه. راه ابراهیم رو کسی کنار نمیگذاره مگر انسان نادان و انسانی که عقلش رو زیر پا گذاشته و انسان سفیه هست. وقتی میایم بر منش ابراهیم نگاه میکنیم، در ویژگی های کمالی که ابراهیم اونها رو به جهان و جهانیان به صورت واضح و روشن برنامه زندگی قرار داده، رابطه حضرت ابراهیم 7 مورد هست. 7 مورد که اینطوری به اصطلاح میتونیم به ترتیب بدیم که رابطه حضرت ابراهیم با خداوند ذوالجلال، رابطه حضرت ابراهیم با پدرش که اون پدر کافر بود، در یک برنامه پدر کاملا در تضاد با برنامه و شیوه زندگی پیامبر خدا حضرت ابراهیم بود، رابطه و پیامبر در خانواده با همسرانش، رابطه حضرت ابراهیم با فرزندانش، رابطه حضرت ابراهیم با جامعه و رابطه حضرت ابراهیم و شیوه برخوردش با سیستم سیاسی حاکم بر جامعه. و مورد مهمتری که اون بینش بزرگ ابراهیم رو جلوه میده، اون برنامه ریزی ابراهیم و آینده نگریش که چطور این ابراهیم بزرگ چطور یک برنامه‌ای رو گذاشت که اون برنامه امروز دین پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم هست و اون برنامه یک ندا داشت و اذن فی الناس بالحج که اون برنامه حج ندای ابراهیمی امروز چند میلیون حاجی رو کشانده برده کجا؟ در منی برای اکمال همون شیوه یا برای آموزش شیوهی که حضرت ابراهیم برای زندگی و کمال میگذاره. وقتی میایم این موارد و این ویژگی ها رو بررسی میکنیم، در هر ویژگی یک کمال هست. در رابطه حضرت ابراهیم با خداوند متعال ما ببینیم که ذکر ابراهیم در قرآن کریم بیش از تقریبا 69 بار اومده و خداوند متعال ابراهیم رو بیش از، همونطور که ابن عباس رضی الله عنه میفرمایند، بیش از 30 امتحان ابراهیم پشت سر گذاشت و در همه این امتحان ها ابراهیم پیروز شد. و اذ ابتلی ابراهیم ربه بکلمات، هر وقت خداوند ابراهیم رو به چیزی آزمایش میکرد فاتمهن، ابراهیم می اومد کمال بشریت رو به شیوه
بندگی خالصانه در مقابل خداوند متعال به نمایش میگذاشت. و این رو میبینیم که ابراهیم در یک جامعه ای هست، عجیب جامعه اسلامی، جامعه ابراهیم متخصص است در شرک. عجیب. گروهی در این جامعه بت میپرستند و این گروه یکی از سرانش و یکی از شخصیت‌های بارزش پدر خود ابراهیم هست. گروهی دیگر در این جامعه کی هستند؟ اونهایی که ستارگان رو میپرستند و عابدان و بندگان ستاره ها، بندگان سنگ ها رو مسخره میکنند و اونها رو کافر میدونند. بندگان به اصطلاح سنگ ها بندگان ستارگان رو کافر میدونند. و گروهی دیگر هستند که اون سیستم سیاسی و نمرود رو پرستش میکنن که میگه انی احیی و امید، خب یا اون تعبیری که بر زبان فرعون هست انا ربکم الاعلی. این همه این شرک وجود داره و ابراهیم در میان اینها میاد با همه اینها با یک حکمت و یک درایت و با ابتکار. زندگی ابراهیم زندگی یک دعوتگر مبتکر هست. وقتی میاد با بت پرستان مقابله میکنه چه کار میکنه؟ کی هست؟ این ابراهیم نوجوان. ابراهیم نوجوان یک ابراهیم گمنام هست، دعوتگر گمنام. وقتی که میاد بت‌ها رو میشکنه با یک ابتکار، همه بت‌ها رو میشکنه و تبر رو میذاره در دست بت بزرگ. جناب دکتر فکر کن قبل از اینکه بحث مبارزه حضرت ابراهیم علیه السلام را با بت‌ها یا علیه بت‌ها یا بر ضد بت‌ها شروع کنین، اگر اجازه بدین پشت تلفن استاد اجاز الحق عتید منتظر هستن با عرض پوزش البته از شما. اگر استاد اجاز الحق عتید وصل هستن من خدمتشان عرض سلام و ادب دارم. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خب جناب عتید صاحب صدای مرا میشنوین؟ خب خدمت شما عرض سلام و ادب دارم. از فضای منا برای ما حکایت کنین که وضعیت در منا چگونه است؟ چه وقت شما رسیدین؟ گفتم از فضای منا و از اجوای منا به ما بگوین که چه وقت شما به منا رسیدین و وضعیت حجاج در منا چگونه است؟ در دو تقریبا ساعتهای 4 روز که برای ما اطلاع دادن که شب به منا میریم. دیگر ساعتهای 11 یا 12 شب بود حرکت شد از مکه مکرمه، جایی که فرودگاه حجاج بود. دیگر فقط ساعتهای 12 یا 12:30 به منا رسیدن کاروانهای حاجیان، البته حجاجی که مربوط افغانستان میشد. و فعلا هم از دیشب تا ظهر امروز کاروانهای حجاج اکثریت کشورها به منا رسید و فعلا دیگر جمع و جوش هست در منا. حجاج هم در خیمه‌های خود جابجا شدند و نمازهای ظهر و عصر و شام را اینجا ادا کردند و فعلا هم منتظر هستیم که نماز خفتن را اینجا ادا کنیم و تقیلش نماز فجر و انشاءالله که فردا روانه عرفات میشه انشاءالله. جناب عتید صاحب از راه از خیابانها و از جاده‌ای که شما یا راههایی که شما پیمودین و به منا رسیدین از این نقطه محل سکنتان تا منا را چه ملاحظات داشتین؟ آیا راه ازدحام و شلوغ بود؟ حرکت حجاج به سمت منا روان و سلس حرکت میکردن؟ چگونه بود؟ بله، قصه که خودتان اشاره کردین ما براتان گفتیم که دیشب ساعتهای 12 ما به منا رسیدیم. راهها دیگر اونقدر ازدحامی که یعنی سبب کدام مشکل شوه در راهها نبود، یعنی بدون کدام مشکل حجاج به خیمه‌های خود در منا رسیدن و کدام مشکل خاصی وجود نباشه و همه چیز اینجا روبراه هست، هیچ مشکلی دیده نمیشه و تنظیمات همه چیز
انشاءالله که بسیار سهولت ها و امکانات هم فراهم است به حجاج و هیچ مشکل قابل توجهی در خیمه ها و مینا نیست. تشکر جناب استاد اعجاز الحق عتید. البته گفتین که همه امکانات و خدمات و سهولت ها برای حجاج فراهم است و هیچ تا حال شما هیچ نقطه‌ای که از او یعنی نقطه منفی را ملاحظه نکردین؟ بله هیچ مشکلی نیست. اینجا همه در فضای آرامی و صلح و برادری اینجا حجاج هستن و خودم هم که آمدیم 2 سال چون کلک خسته هم بودیم و بعد از نماز فجر طرف جماعات رفتیم تا اونجا هم یک به اصطلاح آشنایی داشته باشیم با راههایی که به جماعات منتهی میشه و کاروانهای حجاج میرسن و راههایی که به جماعات منتهی میشه یعنی با اونجا توسط معلمینشان آشنایی پیدا میکردن. هیچ مشکلی نبود در راههایی که بیرون هستیم هیچ مشکلی نیست و حجاج در مسجد خیس که ما نزدیک مسجد خیس هستیم وقتی آمد دارن بدون کدام مشکل جدیه. عتید گرامی شما محل سکنتان در داخل مکه در کدام قسمت مکه بود؟ در کدام منطقه اگر نام بگیرین؟ محل سکن شما محل بود و باش شما در داخل مکه در کدام منطقه مکه بود؟ محل بود و باش که ما بودیم در مکه مکرمه در حی المعابده بود یعنی نزدیک حرم هست. هیچ اونجا یعنی دوری نبود که نتوانیم به نمازهای 50 برسیم یعنی بسیار نزدیک به حرم شریف بود و تقریبا 12 قصد راه بود به حرم شریف از جایی که دیواش ما بود. تشکر جناب استاد اعجاز الحق عتید که از منا با ما بودن. تشکری میکنم از شما. سلامت باشین. تشکر. به امید انشالله صحبت های بعدی. خب جناب دکتر ما به خاطر سوال کردم که منطقه شونه چون خودم از تقریبا از اهل مکه هستم و بیش از 20 سال در مکه مکرمه سپری کردیم و منطقه که اعجاز الحق عتید گفتن در اونجا سکونت دارن در حی المعابده. حی المعابده را میتونیم بگیم تقریبا حدود 2.5 کیلومتر با حرم مکی فاصله داره و حدود تقریبا 6-7 کیلومتر با منا. البته با مرزهای منایی که داخل منا شوند شاید حدود 8-9 کیلومتر هم شود. خب جناب دکتر برمیگردیم به استودیو و خدمت شما و داشتین در ارتباط به مبارزه حضرت ابراهیم علیه السلام علیه بت و بت پرستان حکایت میکردین و ما صحبت شما را قطع کردیم. هدف از ذکر به اصطلاح دعوت ابراهیم در این مرحله مبارزه که بیانگر رابطه ابراهیم با پروردگار یکتاست اینه که ما ببینیم ابراهیم در همه این موارد ابتکار به خرج میدن. در شیوه مبارزه با بت پرستان یک ابتکار ویژه‌ای داشتند که ما این رو قبل از ابراهیم در هیچ کسی سراغ نداریم که بروند بت‌ها رو بشکنند بعد تبر رو بذارند به گردن بت بزرگ و اون ابراهیمی هست که تا الان در جامعه مطرح نیست. وقتی که میپرسند که کی این کار رو با خدایان ما کرده است میگن که سمعنا فتى یذکرهم یقال له ابراهیم. ما شنیدیم که یک جوونکی هست که بین بت‌ها رو ما رو بد یاد میکنه اسمش میگن که نامش ابراهیم هست. خب این مورد رو در به اصطلاح این ابتکار رو اینجا میبینیم در رابطه با اونایی که ستاره پرست هستند. خب ابراهیم چه کار میکنه؟ بره اگر اونها رو دعوت بده مستقیم خب پذیرش خیلی کم هست. این است که میره به داخل پوستین اونها در میاد در بین ستاره پرستان، در بین خورشید پرستان، در بین ماه پرستان خودش رو به رنگ اونها در میاره. یک به اصطلاح یک حالت نمادین رو انتخاب میکنه، یک حالت به یک دعوت رو از زبان خود اونها میاره مطرح میکنه که شما چی رو میپرستید؟ ما خورشید رو، پس من هم با شما هستم. هذا ربی. ماه رو میگه این پروردگار من، این ستاره، هر چیزی
بعد صبر میکنه تا این خدایی که اونها قبولش دارند پنهان بشه. فلما افل، وقتی که گم شد گفت که چه خدایی بود که یه مدتی مواظب ما بود الان رفت، پس من لا احب الافلین، من با اونایی که برند قائم شک بازی در بیارند و گم بشند و فرار کنند از وقتی من نیازش دارم، پس از کجا پیداش کنم؟ خب جناب دکتر اگر اجازه بدین قبل از اینکه شما این بحث ستاره پرستا را جلوتر بریم به این بحث، میخواستم بپرسم حکمت از این که بیای حضرت ابراهیم اون تبره که با او بت‌ها را شکست و گردن بت کلان آویزان کنه، چیست اینجا فلسفهش، حکمتش؟ ببینید ابراهیم یک مبتکر است در دعوتش، یک شیوهی رو بروز میده، یک شیوهی هست که عقل رو خطاب میزنه. اینجا اگر ابراهیم بیاد مثلا بگه که خداوند متعال چنین میفرماید، الان خداوند متعال اینجا مطرح نیست، کسی خداوند متعال رو نمیشناسند و قبول هم ندارند. اینجاست که ابراهیم میاد عقل رو خطاب میده که اگر اینها که به اصطلاح شما اینها رو خدایان خودتون تلقی میکنید، اینها قدرتی میداشتند، حداقل از خودشون دفاع میکردند. الان ببینید اون بت بزرگه به اصطلاح تبر رو به دست گرفته، اینها رو شکسته. اول شکسته شدن اینها مطرح میشه که چطور اینها از خودشون دفاع نکردن، بعد اینها عقلشون میاد میگن که کی اینا رو شکسته؟ بت بزرگ. بت بزرگ که تکون نمیخوره، خودشون دارن به خودشون میگن که این بت بزرگ توان حرکت نداره، این خدایی که از همه خدای بزرگتر هست در تصور اونها یه خدای عاجز هست، عاجز هست که کاری رو بکنه و اونهای دیگه عاجز هستن که از خودشون دفاع کنن. اینجاست که دیگه عقل به کار میفته، فکر میکنن که واقعا ما چقدر در گمراهی عجیبی هستیم که یک کسی که نمیتونه هیچ حرکتی داشته باشه، ما خودمون با دست خودمون رو تراشیدیم و همین تبری که بالای سر اون بت آویزان هست، این تبر خودش این بت رو تراشیده. اینجاست که دیگه میفهمن که ما هیچ کاره ایم. جناب دکتر چون بحث دعوت است و فکر نمیکنیم که امروز هم ما باز هم در عرصه دعوت، در میدان دعوت باید ابتکارات داشته باشیم، چون ابتکار حضرت ابراهیم وقتی با دشمن مواجه میشیم، وقتی با یک انسان ملحد روبرو میشیم، او خدا را نمیشناسه، از آیات قرآنی، از احادیث نبوی اطلاع نداره. آیا میشه که ما بیاییم با او شروع کنیم که خداوند اقسم میگه و یا ایره فرموده یا پیامبر ایره فرموده؟ وقتی که به اصطلاح منهج و مرام درس مهمی رو داریم اینجا، در خود مرام ابراهیمی این مفاهیم نهفته است. خب وقتی که به اصطلاح ابراهیم رو با ستاره پرستا داریم، میبینیم ابراهیم میره با عقل اونها حرف میزنه. شما این رو عبادت میکنین، پس این گم شد، حالا چی؟ حالا چی کار کنیم؟ وقتی میره به اصطلاح پیش اونهایی که نمرود رو به عنوان به اصطلاح سردمدار خودشون انتخاب کردن و اون رو پرستش میکنن، اون به اصطلاح شرک سیاسی، سیستم سیاسی، اونجا میره چی میشه؟ ابراهیم با اون جر و بحث میکنه تا جایی که به اصطلاح کلمه تعبیر قرآنی هست که حاج، یعنی محاجات اینقدر یک مد طویلی داره به این که این محاجات خیلی ادامه داره، طولانی داره. شما چیکار میتونید بکنید؟ من احیی و امید. خب خداوند به اصطلاح قدرتش این هست که زنده میکنه و میمیرانه. اینجا طرف میاد میگه که من هم میتونم کسی که به اصطلاح بیگناه هست بکشم و اون کسی که به اصطلاح حقش این است که کشته بشه اون رو زنده کنم. انا احیی و امید. اینجا دیگه حضرت ابراهیم چیکار میکنه؟ خب این همه جمهور و این همه جمعیتی که دارند میشنوند فکر میکنند که تموم شد، ابراهیم دیگه الان حرفی برای گفتن نداره. اینجاست که حضرت ابراهیم عقلها رو خطاب میدونه و ابراهیم حجت داده شده از جانب خداوند، یک قدرت در همه چیزش ابراهیم مبتکر است. اینجاست که میگه که خب پس حالا که شما این قدرت رو دارید، یه قدرت دیگر رو به تماشا بذارید، به نمایش بذارید که خداوند متعال شمس رو، خورشید رو از شرق میاره به غرب. حالا شما که این توان رو دارید، شما برعکس کن، از غرب بیارش به شرق. هم اینجاست که فبهت الذی کفر، که دشمن خلع سلاح میشه و هیچ حرفی برای
گفتن نداره. در کل این مسیر ما میبینیم که ابراهیم هست که خودش رو اذ قال له ربه اسلم قال اسلمت لرب العالمین، تمام خودش رو به خدا سپرده است. دیگه در مسیر ابراهیمی همیشه وقتی که ذکر ابراهیم میشه ولم یک من المشرکین، که ابراهیمی در تصور ابراهیم اصلا چیزی از شرک امکان نداره جا بگیره، غیر از خدا رو ابراهیم اصلا قبول نمیکنه. این رابطه ابراهیم هست با پروردگارش. در کنار این رابطه ما تکامل رو در زندگی ابراهیم میبینیم، نه این شکل که به اصطلاح ابراهیمی باشه مثل که برخی از افراد که بله ما در عبادت ها خوبیم، در توحید خوبیم، از شرک بیزاریم، اما در رابطه با خلق خدا مشکل داریم. این باز یک موردی هست که انسان رو از ملت ابراهیمی بودن دور میکنه. ابراهیم رو خداوند متعال در یک ابتلا و یک آزمایش قرار داد. ابراهیم در مقابل کی هست؟ در مقابل یک پدر سرسخت، لجوج و بت تراش، یعنی نه تنها بت پرست هست بلکه از در این به اصطلاح مرام خودش یک هیبت و یک مکانتی داشته که خون هم به اصطلاح بت رو درست میکنه و به دیگران تقدیم میکنه. اینجاست که حضرت ابراهیم به جای اینکه در بیفته با پدر، با اون به اصطلاح جایگاه پدری رو حفظ میکنه، اون هیبت پدری رو در جایش داره، اون تلاش رو داره که پدر رو به طرف حق دعوت کنه. یا ابتی لا تعبد الشیطان، پدر جان عزیز من شیطان رو خدای خودت قرار نده، دنبال شیطان نرو، این شیطان کان للرحمن عصیا، این شیطان خودش از درگاه خداوند طرد شد. یا ابتی پدر جان اینی اخاف ان یمسک عذاب من الرحمن، من میترسم که خدایی نکرده تو در عذاب بیفتی، تو در از جانب خداوند مورد محاسبه قرار بدی. اما در مقابل میبینیم که این پدر لجوج هست، پدری که به اصطلاح این همه دیگران وقتی پیامبران می اومدن دعوت میکردن تهدید کی میشدن؟ از جانب کی تهدید میشدن؟ از جانب اون رؤوس کفر، طواغیت بزرگ، میکشمتون، لنرجمنکم، شما رو سنگباران میکنیم، سنگسارتون میکنیم، از خانه و کاشانه و از شهرمون بیرونتون میکنیم. همه این اینجا پدر هست، پدر سنگدل و سنگ تراش میاد به ابراهیم میگه که اگر حرف من رو نگیری لارجمنک واهجرنی ملیا، برو از پیش من دور شو و الا تو رو سنگسار میکنم. این پدری که اینطور هست، باز حضرت ابراهیم میفرمایند ساستغفر لک ربی انه کان بی حفیا، من در نزد خداوند مکانتی دارم، خداوند به من حرف من رو رد نمیکنه، دعای من رو قبول میکنه، باز من استغفار میکنم برای تو و تمنا میکنم که تو ای پدر برگردی. این ابراهیم رو در رابطه با در تعامل با والدین و با پدر و مادر و با عزیزان و خویشان میبینیم. یعنی جناب دکتر عجیب است. پس این آدم یعنی واقعا میتونه یک حضرت ابراهیم علیه السلام در کنار دیگر خصایص در بحث برخورد، در بحث گفتمان، در بحث مباحثه و گفت و شنود با طرف مقابل یک انسان منحصر به فرد خودش باشه. یعنی میتونه یک الگوی خیلی عالیه برای کسایی که در عرصه به اصطلاح مذاکرات بگیم، در عرصه گفتمان عقلانی فعالیت میکنن باشه. چون دیدیم علیه السلام یک تنه هست. مبارزه ابراهیم رو قرآن همیشه تنها ابراهیم رو مطرح میکنه، چون که ابراهیم یک نماد هست و یک اسوه و الگو هست. ابراهیم رو ما در جامعه داریم اما ابراهیم فرد داریم. دعوت ابراهیمی داره به ما میگه که تو ای فرد واحد، تو ای شخص واحد میتونی همه دنیا رو تغییر بدی. مصدر تحول، مصدر تغییر دنیا توی فرد واحد هستی، نه مال و ثروت و نه حتی برنامه ریزی. برنامه ریزی رو تو انجام میدی، مال و ثروت رو تو به دست میاری، توی فرد واحد هستی. الان خود همین
مناسک حج رو وقتی ما میبینیم، الان این عزیزانی که با ما بودن اینها در بین چند میلیون انسان اونجا هستن، اما هر یک به تنهایی داره حج میکنه، هر یک در عبادتش تنهاست، در رابطه با خداش تنهاست، امامی اونجا نیست. یعنی کسی نیست که مثلا ما بگیم این رهبر است رفت به منا، چون این رفت ما پشت سرش حرکت کنیم، فلانی چون به طرف عرفات حرکت کرد ما پشت سر اون حرکت میکنیم، یا فلان گروه و یا فلان جماعت یا فلان شخص چون به طرف رمی جمرات رفت ما پشت سر اون حرکت میکنیم. نه، همه رفتند یا نرفتند، من فرد در منا هستم، تنها با خدام. در یک جامعه بزرگ چطور یک شخصیت یک فرد نمایان بشه، این رو در دعوت ابراهیم علیه السلام میبینیم و در به اصطلاح مناسک حج این رو تجربتاً و به صورت یک درس این رو ما داریم یاد میگیریم که فرد واحد که مصدر تغییر و تحولات در کل بشریت میتونه باشه، دعوتی که با ابراهیم شروع شد امروز چند میلیون رو سالانه میاره به حج، دعوتی که با محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم در یک غار، یک فرد تنها در یک غار تار شروع کرد، امروز بیش از 1.5 میلیارد ابراهیمی و ملت ابراهیمی داره. پس اینه که فرد هرگز ابراهیم میاد از زیر پای تک تک افراد بشریت این بهانه رو میکشه بیرون که من چه میتونم بکنم، از دست من بر نمیاد، خانواده من با من موافق نیستن، پدر من با من دشمن است، سیستم سیاسی حاکم به من اجازه نمیده، با من در ستیز هست، منو شکنجه میکنه، منو عذاب میکنه. ابراهیم میاد به همه اینها میگه نه، سیستم سیاسی، ببینید هر پیامبری رو خداوند متعال فرستاد برای یک قومی فرستاد، برای یک ملتی فرستاد، اما ابراهیم رو کجا داریم؟ ابراهیم رو در فلسطین داریم، ابراهیم رو در عراق داریم، ابراهیم رو در سوریه و شام داریم، ابراهیم رو در مصر داریم، ابراهیم رو در مکه مکرمه و حجاز داریم. این ابراهیمی که همیشه در حال حرکت هست، این ابراهیمی که یک لحظه سکوت رو نمیشناسه، یک لحظه آرامش رو نمیشناسه، اون نماد فرد واحد هست که من فرد واحد موظف هستم که همه دنیا رو تغییر بدم. ابراهیم رو داریم که با فرزندش اسماعیل خانه خدا رو بنا میکنه، همین ابراهیم رو داریم که با فرزندش اسحاق بیت المقدس رو بنا میکنه. ابراهیم کل دنیا در چشم ابراهیم هست، زیر چشم ابراهیم هست. وقتی که ندا هم میده، ندای ابراهیمی برای قومش نیست، و اذن فی الناس، ندای ابراهیمی برای تمام بشریت هست. و امروز وقتی که میبینیم، همونطور که الان شاهد هستیم که در منا در مناسک حج از گوشه و کنار دنیا، از هر جایی که تصور ما باشه مؤمنان رسیدن، حتی اون مؤمنانی که سیستم سیاسی نمرود حاکم مانع است. نمرود حاکم مانع است که مؤمن مثلا چینایی بره به حج. در حج ما چینایی رو میبینیم که رفته است از کشور همسایه پاکستان، از جای دیگه خودش رو رسانده است. چرا؟ چون که ابراهیم صدام زد، نمرود ممانعت کرد، نمرود بیچه من ارزشی نداره. چرا چین میرین جناب دکتر؟ نمرودی که در تهران است، چرا نمرودی که در تهران هست گفت که آقا نرید به حج، نمیگذارمتون به حج. مؤمن ایرانی آمد، بسیاری از مؤمنان الان ایرانیان از اروپا، از ترکیه، از مالزی، از افغانستان، از پاکستان، از امارات، جمعیت بسیار بزرگی از ایرانی ها با وجود اینی که نمرود گفت نمیگذارم، اینها چون که این روحیه رو، این توان و قدرت رو از ابراهیم گرفتن. ابراهیمی که پیشش نمرود پشیزی ارزش نداره و هیچ توانی در مقابل نمرود اگر همه قدرتش رو به نمایش بگذاره، در پیش ابراهیم هیچی نیست. نمرود میاد میگه ای ابراهیم من تو رو تو آتش میندازم. برای ابراهیم اصلا مهم نیست، چون که ابراهیم با خداش رابطه داره. وقتی که ایمانش با خداش چه میشه؟ کل سیستم حرکت دنیا با ابراهیم همگام میشه. حتی طبیعت بشریت تغییر میکنه. آتشی که هر جا سوزان است در مقابل ابراهیم میشه یک برد و سلام میشه. چاقویی که هر جا افتاد قطع میکنه، وقتی که به دست ابراهیم میفته از خاصیتش رو از دست میده.
جناب دکتر اگر اجازه بدین اینجا یک توقف کوتاهی می داشته باشیم و همراه با بیننده های عزیز و گرامی میان برنامه را میبینیم و انشاءالله باز دوباره برمیگردیم و موضوع بحثمان را ادامه خواهیم داد. با ما باشید تا فضای ملکوتی حج را خدمت شما عزیزان منتقل کنیم. خب بینندگان عزیز و گرامی، بار دیگر با عرض سلام مجدد خدمت شما هستیم همراه با جناب دکتر نور محمد عمرا و بحث این برنامه ما امت ابراهیم علیه السلام. از جناب دکتر اگر میشه بار دیگر به صورت خیلی گذرا از ویژگی های ابراهیم علیه السلام، از ویژگی هایی که باید هر کدام از ما که ادعای ملت ابراهیم علیه السلام را داریم یا ادعایی که ما از جمله ملتشان هستیم در وجود خود باید به وجود بیاریم، اگر به این ویژگی ها بار دیگر اشاره بکنیم. ببینید ما وقتی میگیم ابراهیم ان ابراهیم کان امه، ابراهیم یک برنامه زندگی است. ابراهیم یک فرد نیست، یه برنامه زندگی رو تقدیم میکنه، یک پروسه دعوی بزرگ رو ابراهیم میاد تقدیم میکنه که این پروسه متکامل هست. در این پروسه ما رابطه بنده با خالق رو داریم. در رابطه ابراهیم با پروردگارش به اصطلاح تجلی میکنه که خودش رو استسلام کامل کرد در مقابل خداوند متعال. قال اسلمت لرب العالمین. یعنی باید بنده با کسی که ادعایی میکنه که پیرو ابراهیم علیه السلام ادعا نیست. ما الان چون که پیرو رسول صلی الله علیه وسلم هستیم در دین محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم، حالا کسی که در دین هست پایبند هست یا نیست، این در دین محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم هست و در مقابل کوتاهیاش بازخواست میشه. دین محمد استمرار دعوت ملت ابراهیمی هست. یعنی اگر این ویژگی ها در اون نیست باید وجود بیاره، باید هر یکی در خودش نگاه بکنه که مثلا من از این صفات ملت ابراهیمی چه چیز رو کم دارم که هر گونه لغزشش امکان داره که بازخواستش خیلی سخت باشه. که کسی به اصطلاح در توحید بسیار خوب هست، در قضیه عبادت و شناخت خداوند متعال خوب است، رابطه بنده با پروردگارش در رابطه بنده با پروردگارش خوب است، اما در رابطه با خلق خدا ضعیف هست، وقتی یاد خراب هست. در اینجاست که به اصطلاح این شخص ممکن هست به خاطر همین ضعفی که در رابطه با بندگان با خلق داره از رحمت الهی مطرود بشه. کسی که به اصطلاح عاق پدر و مادرش هست، شاید همین عاق پدر و مادر با وجود یک عالمه خصوصیت های دیگه‌ای که درش هست شاید باعث بشه که اون از رحمت الهی طرد بشه. اون کسی که به اصطلاح رابطه‌اش با همسرانش مثلا یا همسرش، کسی که به اصطلاح رابطه‌اش خراب هست، یعنی کسی هست بسیار خوش اخلاق، دعوتگر بسیار ماهر، رابطه‌اش دین شناسیش بسیار خوب، اما مثلا زنش رو میزند، با زنش بد هست. این شاید همین مورد کمی که به اصطلاح در چشم نمیاد در مقابل این همه به اصطلاح صفات ویژگی‌های خوب، همین باعث بشه که از ملت ابراهیمی طرد بشه و به اصطلاح محاسبه بشه. که ما در مواردش رو در زندگی بر زبان پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم دیدیم که یک زنی به خاطر یک گربه ای رو که بسته بود، به اصطلاح نگذاشته بود که به غذایی بخوره و زندانش کرده بود، به خاطر یک گربه رفت به جهنم. چه برسد که حالا به خاطر یک انسان. اینجاست که حضرت ابراهیم علیه السلام این ابراهیمی که در حال حرکت هست، این ابراهیمی هست که با بزرگترین سیستم های سیاسی روز در جنگ هست، با نمرود در فلسطین و منطقه شام، با پادشاه مثلا مصر. همه اینها این ابراهیم رو میبینیم که به اصطلاح در کنار خانوادهش هست. ابراهیم رو در کنار ساره میبینیم و اون جهاد و اون به تلاشش در مصر و اون اعتماد به خداش، اون توکلش بر خداش، اون حسن گمانش به خدای منان وقتی که در اون آزمایش سخت در مصر قرار گرفت. ابراهیم رو در کنار هاجر میبینیم، هاجری که
چون در مدرسه ابراهیم تربیت شده، چون ابراهیم و از ملت ابراهیمی هست که حضرت ابراهیم اون رو میاره در مکه مکرمه، در یک صحرای برهوت بی آب و علف اون رو رها میکنه. این هاجر رو میبینیم که تنها یک سوال داره که ای ابراهیم، این بر مبنای دستورالعملی هست که خداوند قرار داده یا نه؟ بله. فلن یضیعنا الله اذن، پس خداوند متعال هرگز ما رو ضایع نمیکنه. یعنی اینجا موفقیت حضرت ابراهیم در تربیت همسر و در شیوه رابطه این رو داریم. و باز حضرت ابراهیم رو داریم حتی در تربیت همسران فرزندانش. وقتی میاد پیش اسماعیل علیه السلام، همسر اسماعیل علیه السلام رو میبینه، یک زنه که در شأن یک پیامبر نیست، یک زنی که همه زندگی شکایت هست، ما در بلا هستیم، ما بیچاره هستیم، وضع زندگیمون خراب، همه یک زن نقنقو. اینجاست که حضرت ابراهیم میگه که به فرزندش پیام میده که این زنت رو طلاق بده، چرا این در شأن یک دعوتگر، در شأن یک مؤمن نیست که به اصطلاح زنش دشمن اون باشه در مسیر دعوت و صد راهش باشه. همین ابراهیم علیه السلام رو داریم در تربیت فرزندش. اسماعیل رو میاد ابراهیم اینجا در کعبه اینجا میذاره، اما وقتی که میاد برای به اصطلاح که دستور خداوند متعال رو به اجرا بگذاره، نمیاد مثلا خداوند متعال انی ارا فی المنام انی اذبحک، خب این رو میاد با فرزندش به شور میگذاره که من الان عبادت خدا رو میکنم، یک دستوری از جانب خداوند به من داده شده. این رو مثلا میتونست ابراهیم علیه السلام شمشیر بگیره، بچهش رو بیاره یک جایی غافلگیر کنه و سرش رو بزنه بدون اینی که بچه خبر داشته باشه، لکن اما نه، از تربیتش اطمینان داره. اما این ابراهیم میخواد که در این اطاعت پروردگار من ابراهیم تنها نباشم، فرزندم هم با من باشه، فرزندم هم در این طاعت پروردگار، در این اجر با من باشه. خب وقتی که میاد میذاردش به باش مشوره میکنه که اینی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى، شما حالا چه میگین؟ این فرزندی که هست، فرزندی هست که شیر هاجر رو خورده، این فرزندی هست که در مکتب پیامبر خدا حضرت ابراهیم بلند شده. میگه که پدر اون چی که به صلاح خداوند به شما امر کرده اون رو انجام بده، ففعل ما تؤمر ستجدنی ان شاء الله من الصابرین، و بیاری خداوند متعال منو از جمله صابران میبینی که من در کنار تو هستم. در موقف خودش جناب دکتر خیلی موقف یعنی عظیمی است، خیلی موقف بزرگی است که نیاز به برنامه ها داره. فقط این موضوع واقعا یعنی اینی که به اصطلاح یک فرزند بیاد به این درجه کمال ایمان برسه. و ابراهیم رو داریم، خب ابراهیم میگیم که اینجا پیامبر هست و کمال ایمان در اون تجلی شده است، اما این فرزند از مکتب کی میومد بیرون؟ از مکتب هاجر و ابراهیم. همین فرزند رو میبینیم که به اصطلاح وقتی که میاد حضرت ابراهیم در بنای کعبه میاد و اسماعیل رو در کنار خودش داره که من وقتی که طاعت خداوند میکنم باید فرزندم، باید خانواده‌ام در این اجر با من شریک باشن. یک خانواده این معناش. یک خانواده این نیست که به اصطلاح فقط پدر خانواده فرد واحد در مسیر دعوت الهی کوشا باشه و همسر و فرزندان در یک باغ دیگر باشن. نه. اینجاست که به اصطلاح ابراهیم رو داریم. ابراهیم رو در جامعهش داریم. ابراهیمی که دعوتگر هست، همین ابراهیم در کنار این جامعه بزرگ هست، همه درد جامعه رو داره، در تلاش هست برای اصلاح جامعه و برای اصلاح جامعه در مقابل اون سیستم سیاسی حاکم می ایسته در جلوی این جامعه که جامعه نظارگر باشند. ایمان ابراهیم رو جامعه نظارگر بر ثبات ابراهیمی باشند و همین ابراهیم رو داریم در مقابله با این سیستم حاکم که اینی که یک فرد بیاد بگه که من یک مؤمن خوب هستم، نمازم خوب، عبادتم خوب، اخلاقم خوب، با خانواده‌ام خوب، مرا چه به سیستم حاکم، این دیگه از ملت ابراهیم نیست. ابراهیم رو ما داریم در جهادش، در دعوتش، بله،
و اما خب ابراهیم میتونست با نمرود کنار بیاد، اما این کار را نکرد. چرا؟ چون که وظیفه ابراهیم اگر کنار می اومد امروز ما نمی گفتیم ان ابراهیم کان امه، و اگر کنار می اومد خداوند متعال به پیامبرش نمی گفت ثم اوحینا الیک ان اتبع ملت ابراهیم حنیفا. اون وقت دیگه ابراهیم حنیفا نمیشد. ابراهیمی که در خودش شرک رو نبذ کرده و طرد کرده، مقتضیات این طرد شرک رو میدونه که وقتی که خداوند متعال هم به ما ابراهیم رو معرفی میکنه به عنوان قدوه و اسوه، به ما میگه که این ابراهیمی که برای شما الگو قرار داده شد، قد کانت لکم اسوة حسنة فی ابراهیم والذین معه، برای شما الگوی نیکی در ابراهیم و پیروان ابراهیم قرار داده شد. اذ قالوا، این ابراهیم ویژگیش چی بود؟ اذ قالوا لقومهم انا براء منکم و مما تعبدون من دون الله، ما از شما و از هر آنچه که غیر خدا رو عبادت میکنید، حالا چه این عبادت نمرود باشه سیستم حاکم، چه عبادت به ستارگان و فرشتگان باشه، چه عبادت به اصطلاح بت‌ها باشه، چه عبادت شهوت باشه، کفرنا بکم و بدا بیننا و بینکم العداوة والبغضاء حتی تؤمنوا. ما تا وقتی که شما بر این مسیر حرکت میکنید ما با شما در ستیزیم، خط مشترکی ما نداریم، یا سبز یا سیاه، دیگه ما اینجا خط وسطی به اصطلاح خاکستری نداریم که بیایم با هم جمع بشیم. این دعوت ابراهیمی هست و این دین محمد مصطفی هست که میاد میگه قل یا ایها الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد. در آخرش هم میگه لکم دینکم ولی دین. این شیوه به اصطلاح حرکت جناب دکتر، فکر کنم اگر در به همه موارد یا ویژگی‌هایی که شما اشاره کردین بخوایم یکایک بپردازیم وقت برنامه کفایت نمیکنه و ما فکر کنم 6-7 دقیقه بیشتر وقت نداریم. شما به رابطه حضرت ابراهیم علیه السلام با پروردگارشان، با همسرانشان، با فرزندانشان، با جامعهشان، با سیستم حاکم و همچنین برنامه ریزی حضرت ابراهیم به آینده و دورنگریشان اشاره کردین. از اینکه بگذاریم جناب دکتر، شما در خلال صحبتایتان بحث تحول را اشاره کردین که ابراهیم یک تحول عجیب و غریب و یک تحول تاریخی را در زندگی بشریت ایجاد کرد. میشه این جمله و این عبارتتان بیشتر شرح کنین؟ در مسیر دعوت توحید ما 3 مرحله داریم. یه مرحله ای داریم که مرحله ای بود که پیامبر می اومد دعوت می کرد، تلاش خودش رو می کرد، در نهایت به نقطه 0 می رسید که این نقطه 0 خداوند متعال پیامبرش رو نجات میداد. قوم نوح همه می رفت زیر آب، قوم صالح هلاک می شدند، قوم لوط زیر سنگباران قرار می گرفتند، قوم شعیب تمام از بین می رفتند. کی نجات داده می شد توسط خداوند متعال؟ فقط پیامبر و چند تا از مؤمنانش. در مسیر دعوت ابراهیمی خب ما یک مسیر، یک تحول بزرگ داریم که این هست که پیامبر نه مورد تهدید قرار میگیره بلکه در آتش انداخته میشه. پیامبر رو میخوان بکشن، خداوند پیامبر رو نجات میده اما قوم کافر رو هلاک نمیکنه. قوم کافر میمونه، پیامبر دعوتش هست. یک نوع بدبستانی وجود داره که من دعوتم رو ادامه میدم، از بین این قوم کافر هر کس دعوت من رو قبول کرد، هر کس قبول نکرد این کافر هست و میمونه به کفرش. شاید از فرزندان این افرادی بیان و این مرحله به سر رسید. بعد همین مرحله ملت ابراهیمی ادامه پیدا میکنه، تجلی میکنه در نبوت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم، دین حضرت خاتم. در دین حضرت خاتم قبل از پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم ما یک معرکه بسیار وحشتناکی داریم. اون معرکه ابرهه هست که میاد به اصطلاح خانه خدا رو از بین ببره. خداوند متعال معجزه رو میفرسته، ابرهه و سپاهیان ابرهه از بین میرن. اما بعد از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم معجزه به اصطلاح پیامبر فرد مؤمن هست. این مؤمن هست که در مقابل طغیان
در مقابل کسی که میخواد خانه خدا رو ویران کنه، کسی که میخواد دعوت ابراهیم رو ویران کنه، کسی که میخواد در مقابل خدا قد علم کنه، این مؤمن هست که برای رهایی بشریت، برای اصلاح جامعه بشریت، از اینکه یک نمرودهایی، یک فرعونهایی بشریت رو مهار نکنند و اون رو به بردگی نگیرند، این فرد مؤمن هست که قیام میکنه. معجزه تغییر ساز دعوت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم که یک مرحله کامل و یک مرحله پیشرفت دعوت ابراهیمی و ملت ابراهیمی هست، این هست که مؤمن هست که تغییر رو میسازه، مؤمن هست که جامعه رو میسازه، مؤمن هست که در مقابل نمرودها و فرعونها قد علم میکنه و مؤمن هست که اگر خونش ریخته شد پیش خداوند متعال شهید هست و اگر حرفی گفت در مقابل سلطان ظالم و جائر و محاسبه شد، جایگاهش مثل سید الشهدا حمزه رضی الله تعالی عنه هست. این است که دعوت توحید این پیشرفت ها رو کرد. یک مرحله قبل از ابراهیم داریم، مرحله ابراهیم رو داریم تا مرحله کمال، الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا، که امروز دین شما تکامل پیدا کرد، دین محمد مصطفی بر ملت ابراهیم. الان ما یک دین داریم و یک ملت بزرگ و یک اندماج در تاریخ. الان کاری که حاجی ما در منا و در عرفات فردا میکنه چی هست؟ کل این است که ربط میده من بنده امروزی قرن 21 رو با خلقت الهی در زمان بسیار حضرت آدم و قبل حضرت آدم که بسیار در عرفات خداوند متعال همه خلائق رو اونجا جمع کرد و ازشون عهد و پیمان گرفت که الستو بربکم قالوا بلی. الان این حاجی ما میره در عرفات تجدید و عهد و پیمان میکنه با همون پیمان اول، سپس میاد تبری میکنه و اظهار دشمنی و عداوت و بیزاری میکنه با شیطان در منا، سپس میاد به اصطلاح طواف افاضه که اونجا میاد به اصطلاح شکر همه این نعمت ها رو میکنه. ما گره میخوریم با پیامبران و این مسیر دعوت همچنان راهش رو تشکر جناب دکتر که در امتداد صحبت هایی که جناب استاد سلیمانی و مولانا سید عبدالقدوس دهقان در رابطه با دعوت ابراهیم علیه السلام آغاز کردن، شما به بحث ویژگی های دعوت ابراهیم علیه السلام اشاره کردین و تا این لحظه با ما بودین. از شما جهان سپاس و امتنان دارم. و بینندگان عزیز و گرامی، اینک حجاج گرامی امشب را در وادی منا سپری می کنند و فردا صبح گروه و دسته با هزاران شور و شوق و با گام های استوار و آهسته و پیوسته به سمت صحرای عرفات حرکت می کنند و خدمت شما عزیزان میرسانم که انشاءالله ساعت 6 صبح، یعنی بعد از نماز صبح فردا، باز هم به طور مستقیم و زنده خدمت شما عزیزان خواهیم بود و گام به گام مناسک حج امسال را به خانه های شما منتقل خواهیم کرد. فردا انشاءالله بعد از ساعت 6 صبح به وقت مکه مکرمه با تعویض و تغییر و تبدیل پرده کعبه خدمت شما خواهیم بود و بعد از آن میریم به صحرای عرفات تا اونجا با حجاج گرامی گام برداریم تا دیدار فردا. تا ساعت 6 صبح فردا به وقت مکه مکرمه همه شما عزیزان را به پناه الله یکتای بی همتا می سپارم. خداوند یار و نگهدارتان و السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. تشکر جناب دکتر که باز هم خدمت ما بیننده های عزیز.